آپوزیتک 4 ایران. درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. داستان من و ایران موضوع گفتار این برنامه است. از بس بهم گفتن تو کی هستی اصلا داری این سوالا رو میکنی، به این نتیجه رسیدم که بیام بگم که من چه مسیری رو طی کردم و چرا الان خودم رو محق میدونم که این سوالها رو بپرسم. و اتفاقا این مسیری که من طی کردم، بازگو کردنش نقاط تاریکی رو برای شما هم روشن خواهد کرد. در این برنامه روایت هایی از آنچه من شاهدش بودم بیان میشه که میتونه بخش از تاریخ ایران به حساب بیاد. روایت هایی از آنچه در تلویزیون های خصوصی و دولتی فارسی زبان در آمریکا شاهدش بودم، به خصوص آنچه در تلویزیون صدای آمریکا که بخشی از دولت آمریکاست شاهدش بودم و تجربه کردم. در طول 6 سال کاری که اونجا کردم، گفتار طولانی خواهد بود، شاید بیش از 1 ساعت 1 ساعت و نیم طول بکشه، به خاطر اینکه داستان خیلی زیاده. من البته سعی میکنم تیتروار رد شم از رو خیلی از چیزا و سعی میکنم که در کوتاه‌ترین شکل خدمتتون عرضه کنم. داستان من و ایران با این کتاب شروع شد. این کتاب جنگ‌های 700 ساله ایران و روم، نوشته تألیف سرهنگ مقتدر، چاپ سال 1362. نمیدونم هنوزم چاپ میشه یا نه، یا چاپ شده بازم یا نه. و به هر حال این کتاب باعث شد که یعنی اثر خیلی عمیقی روی من گذاشت. ما توی خونه‌مون یه کتابخونه داشتیم نسبتا بزرگ، پر از کتاب بود و من اصلا هیچ وقت سراغ این کتابخونه مثل قسمتی از مثلا وسایل خونه بود، میدونید. یعنی من اصلا فکر نمی‌کردم که منم میتونم برم این کتابا رو بردارم و بخونم. از خوندن کلا فراری بودم، حوصله‌ام سر میرفت از خوندن این مطلب و خلاصه پدرم هم خیلی قصه میخورد بابت این موضوع که من نمیخونم. ولی یه برادری دارم که این خیلی عاشق کتاب هست و خیلی هم کتاب میخونه هم کتاب جمع میکنه و این کتاب هم ایشون گرفته بود و توی خونه گذاشته بود. منم از تیترش، از عنوانش خوشم آمد، این کتاب برداشتم خوندم. برعکس کتاب‌های دیگه حوصله‌ام سر نرفت و من این کتاب شاید 10 بار شاید خوندم بدون اغراق بهتون میگم. از وقتها تو همون سنها که بودم خیلی دوست داشتم مطالبش خوندنش، لذت بخش بود برام. و درسی که از این کتاب گرفتم این بود که مردم ایران مردم بزرگی هستن و بالا رفتن اعتماد به نفس از ایرانی بودن پیدا کردم. یعنی بعد اینکه ایرانی هستم اعتماد به نفس پیدا کردم، باعث شد که احساس کنم که آدم قوی تری هستم و ایرانی و کمتر نیست و میتونه با قدرتمندترین ملل دنیا رقابت کنه و پیروز شه. این چیزی بود که من از این کتاب فهمیدم. حالا قبل از اون به هر حال اون فضای حاکم اینجوری بود که خیلی ما در مثلا همون دهه 60 یا اوایل دهه 70 هم اینطوری بود که خیلی تو سریخور و اینی که شما هیچی نیستین و ارزشی ندارین و مخصوصا سر بازی‌های فوتبال من میدیدم که یعنی ما اصلا در خودمون نمیدیدیم که بخوایم مثلا جلوی یه تیم اروپایی وایسیم. ولی بعد از اینکه این کتاب خوندم فهمیدم که اصلا اینطوری نیست و ما این اگرم نمیتونیم وایسیم جلوی مثلا یه تیم فوتبال به خاطر اینکه آموزششو ندیدیم، برای اینکه آماده نشدیم برای این کار، وگرنه هیچ ربطی به ژنمون و ذاتمون نداره. خلاصه این یه اثر مهمی بود که این کتاب روی من داشت و این حس اضافه شد به اون چیزی که از منش پدرم آموخته بودم، تربیتی که اون داشت. مرد بزرگی بود پدرم و خیلی اهل اول مطالعه بود. خیلی برای همین قصه می‌خورد که من کتاب نمیخونم، چون خودش خیلی اهل مطالعه بود و این حس به منش منشی که از پدرم آموخته بودم اضافه شد. اون حس اعتماد به نفس از ایرانی بودن اضافه شد به اینکه عقب نشینی مطلقاً ممنوع، با تلاش به هر آنچه می‌خواهی میرسی بدون ترس و از راه صاف.
از راه راست میریم به خاطر اینکه میخوایم سرمون بالا باشه همیشه. این میتونم به صورت خلاصه بگم که منش پدر من بود، نوع رفتارش بود و همین جوری هم ما رو تربیت کرد. به منم خیلی وقت میگذروندم با پدرم. به هر حال این میخوام فقط بهتون بگم که چه جور آدمی وارد آمریکا شد. به هر حال اینا گذشت تا اینکه یکی از چیزای دیگه هم که از ایران همیشه توجه من به خودش جلب میکرد و خیلی خیلی واسم دردآور بود و این دردش همیشه انگار که این قلب من فشار میدن بود، این بچه‌ای بود که کنار خیابون بودن و التماس می‌کردن که مثلا یه جوراب از من بخر، یه گل از من بخر. خیلی ناراحت کننده بود برام و همیشه فکر می‌کردم که چطور میشه این مسئله رو برطرف کرد، ما بچه نبینیم کنار خیابون. همیشه فکرم درگیر این مسئله بود و خب تو همون سالهای جوانی رسیدم به این که تنها راهش اینه که کل این سیستم عوض بشه. بیایم به خرداد ماه 1381 یا جون 2002 زایشی به قول پدر اومد که من وارد آمریکا شدم. چند وقت قبل از اون مادرم که شهروندی آمریکا رو گرفته بود برای من اقدام کرده بود، برای منو بقیه خانواده اقدام کرده بود. برای چند ماه بعدش هم درست شد یا چند سال بعدش هم درست شد. من مثلا در فروردین یا اردیبهشت همون 81 رفتم به ترکیه، اونجا گرین کارتم گرفتم و برگشتم ایران و در خرداد ماه 1381 فرودگاه مهراب سوار هواپیما شدم و یک راست اومدم آمریکا و چند ساعت بعد در فرودگاه دالاس ایرپورت واشنگتن دی سی از هواپیما پیاده شدم. حالا خیلی سریع میام روی اینکه چطور اصلا من پام به استودیوی تلویزیونای ماهواره‌ای باز شد. من خیلی علاقه داشتم خودم به فرش از قبل از اینکه ایران بودم، یعنی هم موقع که ایران بودم خیلی فرش برام یه چیز اعجاب انگیز بود، یه پر از راز و رمز بود برام و هنوزم هست و خیلی دوست داشتم که بشناسم این فرش رو، بفهمم فرش رو. و وقتی اومدم آمریکا یه فامیلی داشتیم و داریم هنوز که تو کار فرش بود و هست هنوزم و خیلی هم تو این کار وارد هست و خیلی دانش خوبی داشت توی فرش و من هم در کنار ایشون تقریبا با ایشون به صورت نیمه وقت براشون کار میکردم و ایشون خیلی خوب به من یاد داد فرش رو و این باعث شد که من فرش رو یاد گرفتم و یه دوست دیگه پیدا شد که اون میورد فرش توی تلویزیون رنگارنگ میفروخت، همینجا تو همین شهر واشنگتن زندگی میکرد و مثلا هفته یه شب میرفت تو تلویزیون رنگارنگ فرش میفروخت و از طریق یه دوستی من به ایشون معرفی شدم و دیگه به صورت تمام وقت برای ایشون کار میکردم و اون هفته یه شبی که میرفتیم تلویزیون رنگارنگ خب من میدیدم که اینجا هر شب فرش فروشی هست، یعنی اینو فهمیدم و فرش فروش های مختلفی میان اینجا فرش میفروشن و یه شخص دیگه هم اونجا بود، یه جوان دیگه مثل همسن سال خودم داشت اونجا همین کار فرش فروشی انجام میداد، خیلی هم با حرارت با انرژی این کار انجام میداد، عالی بود کارش که هنوزم با هم دوست شدیم هم موقع و خود آقای داور ویسه هم به من گفتش که هر وقت خواستی بیا برای خودمون کار کن. این گذشت چند ماه بعد من با اون شخصی که براش کار میکردم به مشکل برخوردیم یا ایشون نتونستیم هم کار کنیم و من رفتم سراغ آقای داور و گفتم که من الان آماده کار کردن هستم. آقای داورم گفتش که خب ما الان نمیخوایم کسی رو، طبق معمول ما الان نمیخوایم کسی رو، ولی اگه خواستی شبا بیا به بچه ها کمک کن، شبی $50 مثلا من بهت میدم ولی اگه خودت هم دوست داری اینجا وایسی به بچه‌ها کمک کنی من پولی بهت نمیدم، ولی خواستی وایسا مثلا به بچه‌ها کمک کن، روزم بیا وایسا کمک کن به بچه‌ها. که من گفتم باشه. از همون روزی که با هم صحبت کردیم همون روز وایسادم با همون دوستم رفتیم اتفاقا یه مغازه فرش‌فروشی، فرش‌ها رو به صورت امانی از پیش ایشون برمی‌داشتیم. کار ما این بود که رو فرش‌ها ارزش گذاری می‌کردیم چون خود داور از فرش چیزی سر در نمی‌آورد آنچنان و ما خب چون فرش میفروختیم یاد گرفته بودیم، اون دوستم هم قشنگ خوب یاد گرفته بود و میرفتیم فرش‌ها رو نگاه می‌کردیم، میدونستیم که این فرش ما تو تلویزیون چند میتونیم بفروشیم و حالا با یه حساب کتابی که چند درصد بس سود کنیم و اینا قیمت می‌ذاشتیم این فرش. که مثلا ما این فرش رو فرض کنیم مثلا $500
برمی‌داریم. یه لیستی بود می‌نوشتیم فرشا رو و بعد هر چیزی فروخته بودیم، بقیه‌اش دوباره تو پس ببریم. حالا با بعضی فرش فروش‌ها اینجوری بود، بعضی هم که می‌مدن اصلا فرششون رو می‌ذاشتن اونجا که تا ما بفروشیم همشو. و ما تقریبا همه اون کارا رو داشتیم انجام میدیم. 3-4 نفر بودیم. یواش یواش از اون 3-4 نفر یواش یواش دو تای دیگه هم رفتن، فقط من موندم و همین دوستم. همه کارا افتاد گردن ما، از ارزش گذاری و قیمت گذاری و فروشش و بعد ادامه داشتیم. وقتی فروخته میشد بعد پست میکردیم، بعد دنبال میکردیم تا برسه دست مشتری. خلاصه تمام اون کارا رو داشتیم ما انجام میدادیم تو اونجا و با یه واقعا حقوق خیلی کمی. من فکر کنم حدود هفته 90 ساعت کار میکردم، 7 روز هفته کار میکردم، حدود هفته 90 ساعت پیش آقای داور کار میکردم، همین کارهای فرش فروشی و همه جور کاری هم بود دیگه. مثلا از اینکه فرش بزنیم رو کولمون، از این ور ببریم اون ور بود، تا اینکه فرش رو ببریم جلوی دوربین بفروشیم. و بعد منتها یه حسنی که داشتیم بود که آقای داور ویسه واقعا تلویزیون میشناخت و یه بیسیکی رو رعایت میکرد که خیلی تو کارش خوب بود و اون یکی از چیزا این بود که مثلا ما رو آزاد میذاشت که هر کاری دلمون میخواست میکردیم، هر چی دلمون میخواست میگفتیم، فقط مهم بود که این فرش رو بفروشیم و ما هم خلاصه استفاده میکردیم دیگه. حالا اون دوستم به یه طریقی، منم به یه طریق دیگه. من مثلا دوست داشتم راجع به فرش‌ها مسائل فرهنگی بگم، تاریخ بگم، این چیزا، حالا اون چیزایی که اون موقع بلد بودم. به بهونه اینکه این فرش رو معرفی کنیم مثلا راجعش صحبت میکردیم و خلاصه این شوی ما خیلی طرفدارم داشت تا شوی فرش فروشیمون و این گذشت. حالا در کنار این اتفاق این بودم مثلا 2 سال به طور کلی من فکر کنم که اونجا کار کردیم. از سال 2003 اوایل 2003 من رفتم تا مثلا اوایل 2004 هم فکر کنم طول کشید تا آخر 2003 که بعد پیش خود آقای داور بودم. بعدن یه بیزنس دیگه اومد اونجا رو تیک اوور کرد، یعنی کلا در اختیار یه فرش فروشی دیگه قرار گرفت کل داستان و ما برای اون اداره کار میکردیم و بعد از یه سال بعدش هم که من کلا از این کار اومدم بیرون. ولی تو این مدتی که اونجا بودم و این تو تلویزیون آقای داور، تو همین تلویزیون رنگارنگ رفت آمد داشتم، متوجه چند تا موضوع شدم. یکی این که خرج تلویزیون خیلی زیاده، حداقل اون موقع خیلی زیاد بود. شما اگر می‌خواستی ماهواره، یعنی تلویزیون رو ماهواره باشه که هم تو آمریکا ببینن هم تو ایران ببینن، حدود ماهی $40,000 هزینه ماهواره ها بود که اینا رو سالانه قرارداد می‌بستن. ماهی $20,000 به این ماهواره، ماهی $20,000 به اون ماهواره، حدود ماهی $40,000-50,000 هزینه فقط ماهواره ها بود، به علاوه اجاره جا، به علاوه بالاخره حقوق، هم با اینکه هیچ هم حقوق نمیداد، خیلی کم حقوق میداد، بالاخره مثلا ماهی $1,800 به من میداد، فکر کنم ماهی $2,000 هم به دوستم میداد. بالاخره یه هزینه بود و کسای دیگه هم که میمدن میرفتن و خلاصه پول آب و برق داشت. یعنی پول اون چرخوندن اون تلویزیون من فکر میکنم که حداقل بین 50 تا 60 هزار دلار در ماه بود. از اون برم خب داشتیم ما فرشا رو میفروختیم. من با حساب کتاب خودم جور در نمیومد، میدیدم که آقا این پول، این سودی که ما از این فرشا میبریم جوابگوی این هزینه نیست و اینجا باید ضرر کنیم و بعد از ضرر هم خب کسی هم با یه کار ضررده و ادامه نمیده. این ادامه داشتنش برای من عجیب بود. خب اوایل البته خب مقدار فروش فرشا زیاد بود، بعد کمتر و کمتر شد. به هر حال اونجا من با یه سری مسائل، یکیش این بود، یکیش این مسئله هزینه‌اش بود که مثلا سوال برانگیز بود و بعد آدمای مختلفی میمدن اونجا برنامه میذاشتن. خود آقای داور ویسر من بگم که خصوصیت اخلاقیش چجوری، آدم بسیار روکی بود، خیلی هم خاکی بود، روک و خیلی هم پرخاشگر و اصلا هم براش مهم نبود که به کسی بی احترامی کنه. خیلی راحت میتونست به آدما بی احترامی کنه، هیچ اهمیتی نمیداد، فرقی هم نداشت که کی هست و این به هر حال یه خورده ترسناکش کرده بود برای آدمای دیگه مخصوصا ما که اونجا باش کار میکردیم. یکی دیگه از افرادی که اونجا بود، حالا به صورت فهرستوار میگم چند تاشونو چون معروف هستن. یکی آقای اصغر سروی بود
که بعداً شد پارسا سربی، با همین آقای احمدعلی مسعود انصاری خیلی نزدیک شد و بعد یه زمانی شنیدم رفتن ایران و برگشتن. یه تلویزیون اینترنتی بکنم دارن الان. بعد آقای سعید بهبهانی بود که اون موقع با آقای دکتر پارسا بناب یه برنامه داشتن، تیتر عنوان آقای بهبهانی توی تلویزیون چالشگر چپ بود. یکی از کارهایی که داور میکرد این بود که خب برنامه‌ها که برنامه سازی نبود، یه کسی میرفت میشست جلوی دوربین حرف میزد و اسمش از اول تا آخر روی برنامه بود و با عنوانش. این آقای سعید بهبهانی نوشته، سعید بهبهانی زیرش نوشته چالشگر چپ، آقای دکتر پارسا بناب بود کنارش، حالا یادم نیست چه عنوانی برای ایشون میذاشتن و افراد مختلفی بودن. آقای سعید بهبهانی بعدها از این شهر واشنگتن رفتن به آریزونا و یه تلویزیون اینترنتی راه انداختن. دورادور تا یه حدودی من دیدم که تقریبا چه افرادی بهشون نزدیک شدن و چه جوری. برای هزینه این سوال برانگیزه که این تلویزیون اینترنتی، امیدوارم یه روزی شفاف بیان بگن که هزینه تلویزیونشون رو کی داد، چه کسانی تقبل کردن و چطور. یه دفعه عجیب بود برای من که یه دفعه تبدیل شد اون تلویزیون اینترنتی که تقریبا کسی هم نگاهش نمی‌کرد، تبدیل شد به تریبون آقای ایرج مصداقی، تریبون اختصاصی آقای ایرج مصداقی. به هر حال اینم از آقای سعید بهبهانی. بعد شفافیت مالی این مسئله رو، این ابهامات رو برطرف می‌کنه. یکی دیگه از افرادی که اونجا من دیدم آقای فتح‌الله خالقی یزدی بود که اون موقع به نام دکتر یزدی میومد، یه سری برنامه میذاشت اونجا. من خب هیچ وقت نشستم واقعا گوش بدم به برنامه‌اش، ولی بعداً یه دفعه اسم ایشون شد اهورا یزدی، دکتر اهورا یزدی، و بعد از این مدت هم شد حخا، که اون داستان حخا رو دیگه احتمالاً میدونید، خودتون سرچ بکنید توی اینترنت میاد بالا که چه اتفاقی افتاد. یه داستان یکی از داستانای مهم شد. واشنگتن پست راجبش مقاله نوشت، چند صفحه مقاله نوشت که داورم اینا رو چاپ کرده و زد پشت شیشه اونجا. جالب بود. و من آقای حالا فتح‌الله خالقی سربی یا فتح‌الله خالقی یزدی یا اهورا یزدی رو اونجا دیده بودمش. خب بیشتر کسی که میرفتن جلوی من میدیدم، باشون صحبت میکردم چون سرم درد میکرد برای حرف زدن همیشه. و من چیزی که برداشت کردم از همین آقای حخا این بود که ایشون راجع به تاریخ ایران اطلاعات خیلی خیلی بیسیکی داشت. یعنی میتونم بهتون بگم که حتی ترتیب شاهان هخامنشی رو نمیدونست. یعنی نمیدونست که مثلا کوروش اولین شاه هخامنشی بود یا داریوش اولین شاه هخامنشی بود. در این حد بی اغراق میگم بهتون، واقعا اینا رو من دیدم اونجا. و بعد که یه دفعه ایشون گفت حخا اصلا تعجب کردم من، و خیلی هم جدی گرفته بودن ایشونو، خیلی بزرگ کردن. و بعدم که دیدیم چجوری تمام اون وعده ها و حرفایی که میزدن تو خالی از آب در اومد و هیچی نشد و خودشون هم نمیتونستن واقعا دفاع بکنن از حرفایی که زدن و خیلی واقعا یه امید واهی به مردم دادن. به نظر من یه جور ضربه زدن به مردم و این یک الگوه. یعنی یک آدم تو خالی رو بادش میکنن و هی راجبش حرف میزنن و یه ادعاهای بزرگ میکنه اون آدم و بعدم با یه سوزن خالیش میکنن و چیزی که باقی میمونه یه استیصال و ناامیدی برای مردمه، ناامیدی از اون امید واهی که بهشون داده شده بود. و این الگو رو هنوز که هنوزه ما تو تلویزیون های گنده تر میبینیم که داره این اتفاق میفته. یه آدمایی یه دفعه مطرح میشن بدون داشتن هیچ پیشینه‌ای، بدون داشتن هیچ دانش مشخصی در مورد اون چیزی که دارن راجبش حرف میزنن، راجب اون کاری که میگن، بدون مشخص کردن هیچ هدفی. و این آدم ها رو باد میکنن، بزرگشون میکنن و بعد هم بادشون خالی میشه و حتی میان بهشون حمله میکنن، میگن این اصلا عامل رژیم بود، از این حرفا. و چیزی که باقی میمونه همین ناامیدی است. یعنی خواستم این الگو رو بدونید چیه. یکی دیگه از افراد مهم که اونجا من دیدم، یعنی افرادی که چهره شدن اونجا به نوعی، و یکی از اون افراد آقای کامران عطابکی بود. آقای کامران عطابکی پیشینه تلویزیونی تا اونجا که من میدونم نداشتن، ولی
حالا به چه ترتیب با داور دوست بود اینا رو نمیدونم واقعا، ولی کاری که یعنی چیزی که من اونجا دیدم این بود که آقای عطابکی با آقای احمدعلی مسعود انصاری برنامه تلویزیونی یعنی مثل مجری میشدن و آقای احمدعلی مسعود انصاری می آوردن و آقای انصاری راجع به کتابشون که این کتاب هست صحبت میکردن. کتاب رو ایشون خودشون امضا کردن به من دادن. آقای احمدعلی مسعود انصاری انتشارات توکا، اسمش هست من و خاندان پهلوی و محمد برقعی تنظیم و نوشته و این کتاب 20 می 2003 ایشون امضا کردن به من دادن، این تاریخش روش هست. به هر حال راجع به این کتاب اونجا برنامه میذاشتن و صحبت میکردن و همین در نقد خانواده پهلوی بود که مثلا نمیدونم پول من بردن و از این حرفا بود. فکر کنم من نشستم واقعا این کتاب هم نخوندم من و این بود که من دیدم که خب اوکی ایشون داره میاد راجع به خانواده پهلوی اینجا برنامه میذاره ولی میره ایران، یعنی خودشون میگفتن که میرفتن ایران. بعدا اتفاقا تو این جریان اپوزیت که درست میکردم که چون اخبار تلویزیون ایران رو من مانیتور میکردم دیدم که چند بارم تو برنامه‌های خبری اومدن موقع نزدیکای 22 بهمن مثلا یه مصاحبه کوتاه چند ثانیه‌ای هم با ایشون میکردم و پخش میکردن تو برنامه‌های خبری. به هر حال ایشون میرفتن میومدن ایران، اصلا از کسی هم پوشیده نبود. من اون موقع تو ذهن خودم این بود که خب این شخصی که اینجا داره تو تلویزیون به اصطلاح اینا معاند در این تلویزیون دیگه به طور کلی داره میاد برنامه میذاره و میره ایران، پس حتما با وزارت اطلاعات رابطه ای داره. و این بود که اتفاقا به ایشون گفتم و ایشون هم به نوعی تایید کردن این مسئله رو، چون من می‌خواستم برم ایران سال بعدش همون سال 2003 و فکر کنم مثلا ایشون تو ماه می 2003 به من دادن، من مثلا آگوست 2003 یعنی 3 ماه بعدش من فکر کنم رفتم ایران. چند تا قرار ناهارم با هم داشتیم به دعوت ایشون من دعوت کردن، مهمون کردن، چند صحبت می‌کردیم راجع به مسائل مختلف و به هر حال بعد از یه مدتی ایشون حالا قبل از همین می 2003 ایشون فرش هم می آوردن و به داور فرش می دادن و این فرش ها خب خود ایشون که فرش فروش نبودن، فرش فروشی هم نداشتن، ولی فرش های یکی از تاجرهای سرشناس بازار تهران بود که حالا اسمشون نمیبرم. همه این افراد من سعی میکنم تا اونجا که ممکنه اسم کسی رو نبرم و اگرم اسم کسی رو میبرم فقط برای اینکه که میخوام یه الگویی رو نشون بدم بدونی که واقعی این داستان ها من از خودم در نمیارم. اون تاجر سرشناس هم اسم و فامیل داره، اهل تبریز هست و در بازار تهران هم کار میکرد، نمیدونم هنوزم کار میکنه یا نه، ولی اون موقع خیلی هم معروف بودن و به هر حال فرشای ایشون رو میآوردن به تلویزیون داور میدادن و ما هم خب بعد ارزش گذاری میکردیم. اونا یه لیستی میدادن، یه سری قیمت نوشته بودن، ما مثلا نگاه میکردیم گفتیم میارزه یا نمیارزه و اونایی که نمیارزید برمیگردونیم و اینا نمیخواستن چیزی برگرده، برای همین مجبور بودن قیمتا رو درست بکنن مطابق اون چیزی که ما میخواستیم. و این بود که آقای مسعود انصاری وقتی فهمید که من میخوام برم ایران به من گفتش که خیلی خوب تو بیا تو ایران پس نگاه کن ببین ما چه فرشی بفرستیم که داور اینجا مثلا دبه نکنه. و تو خود داور خیلی مخالف این کار بود که من تو ایران برم از نزدیک ایشون رو ببینم و تو اون ایشون خلاصه چک کرد و نگاه که گفت مشکلی نداره شما بری ایران و من هم سال 2003 رفتم ایران و آقای انصاری رو هم دیدم و با یه اشخاصی اومدن که مثلا اونا صاحب این فرشا بودن، با اون تاجر سرشناسی که میگم نبود، یه سری افرادی بودن که ما تو ایران بزرگ شدیم، آدمای وزارت اطلاعاتی بودن، یعنی ریشو و قد بلند و یقاخونی پیرنشون و شلوار و اینجوری، فرش فروش نبودن و اون دفتری هم که رفتیم اصلا دفتر مثلا تجارت خونه فرش فروشی نبود. حالا اینم بهتون در کنار این قضیه بهتون بگم که در دوره رفسنجانی اومدن گفتن که وزارت اطلاعات خودش باید پول در بیاره و
برای اینکه بودجهش معلوم نشه و مثلا پولی از بودجه که بر نداره خودش پول در یکی از راههای پول در آوردن این بود که مجوز، اون موقع واردات هر کالایی احتیاج به مجوز داشت. وزارت بازرگانی داشتیم، اینا وزارت بازرگانی اولا تایید می‌کرد که ما اصلا احتیاج داریم همچین کالایی وارد بشه یا نه. اگر هم احتیاج داریم شما باید بریم مثلا مسئله استانداردش رو ببینید، مثلا این کالایی که میری استاندارد هست. خلاصه یه سری سلسله مراتب داشت تا اینکه یه مجوزی صادر میشد تا شما بری مثلا آهن وارد کنی یا برنج وارد کنی یا شکر وارد کنی. و این مجوزهای اینجور کالاهای به اصطلاح اساسی که حتما احتیاجم بود بهش، اینا برای هر کسی صادر نمیشد. یعنی شما اگه تاجر معمولی بودی میرفتی وزارت بازرگانی 100% دست خالی برمیگشتی. این مجوزها به صورت اختصاصی به یه سری تاجرهای خاصی داده میشد، حالا در قبال یه سری مسائلی. ولی وقتی که وزارت اطلاعات وارد قضیه شد، این مجوزها در اختیار وزارت اطلاعات قرار میگرفت و وزارت اطلاعات به همون تاجرها میفروختیم این مجوزها رو. و بعد اون کارمندای وزارت اطلاعات که مسئول این خرید و فروش بودن به قول معروف، خودشون هم یه تجارتخونه کوچیک‌تر توی این ساختمان‌های مصادره‌ای دفتر داشتن و اونجا تجارتخونه‌ای داشتن. حالا یا از همون جنسا میگرفتن تو بازار میفروختن یا اینکه کارهای دیگه میکردن. این دفتری که ما رفتیم یکی از همون دفترها بود. آدرس و همه چیزاش هم من میدونم. میگم یه زمانی اگه لازم بشه کسی بخواد پیگیری بکنه، من میتونم همین اطلاعات در اختیارش بذارم. یه روزی این چیزا وارد یک کتابی شد، من اینا رو باید جزئیات توضیح میدم. و خلاصه رفتیم اونجا. این یعنی رابطه آقای احمدعلی مسعود انصاری با وزارت اطلاعات و اینکه این فرشا مال وزارت اطلاعات بود. خب این برای من مسجل شد و پیش خودم من فکر میکردم که ببین جمهوری اسلامی داره پرچم آمریکا رو میسوزونه، میان کارناوال مرگ بر آمریکا برگزار میکنن. دشمن شماره یکی آمریکاست روی کاغذ. خب پس اگه یه کسی با وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی در ارتباطه، قطعاً سیستم‌های امنیتی آمریکا هم که همینجوری نمیشونن نگاه کنن، حتما اونا میدونن. پس تنها جوری که این میتونه این کار کنه همینجوری ممتد بدون هیچ مشکل، بدون اینکه هیچ دردسری به وجود بیاد، اینه که یک رابطه دو طرف هست. یعنی وزارت اطلاعات با CIA رابطه داره. پس که اون موقع واسم خیلی عجیب میومد که خب چطور ممکنه اصلا همچین چیزی. حالا به مرور زمان هی سندهای بیشتر دیدم، هی چیزهای بیشتری دیدم که هی این رابطه رو تایید میکرد. این اولین باری بود که من آشنا شدم با این موضوع. بعداً من متوجه شدم که اصلا این فرش‌فروشی‌ها داستان دارن همشون. از جمله یه فرش‌فروش خیلی معروفی در شهر واشنگتن بود اون موقع، نمیدونم هنوزم فرش‌فروشی دارن یا نه، ولی اون موقع یه فرش‌فروش خیلی سرشناسی بود در شهر واشنگتن که ایشون معروف بود به اینکه هر چند سال یه بار یه حراج ورشکستگی برگزار میکنه و با این تکنیک میتونه فرشاشو بفروشه و مشتری بیاره توی مغازش. معمولا مثلا مغازه ها بعد از یه مدت مثلا مغازهشون نمیچرخه، ورشکست میشن و میان یه حراج ورشکستگی میذارن که مثلا همه چیزایی تو مغازه رو با قیمت خیلی پایین، مثلا با تخفیف‌های 70-80% میفروشن که اون جنسشون پول بشه، نه لازم نباشه ببرن توی انباری بذارن، دو مرتبه پول انبارداری بدن و اینا. این و مردم وقتی که میشنون که آوت آف بیزنس سل، یعنی وقتی میشنون که حراج ورشکستگی، میرن در اون حراج شرکت میکنن. کما اینکه وقتی میرن متوجه میشن که نه، همچین تخفیف‌های آنچنانی هم نیست در کار، ولی با این عنوان میکشن مردم بیرون. یه تکنیک به نظر من غیر اخلاقی این کارو میکنن. به هر حال این شخصی که اینقدر معروف بود و سرشناس بود که این کار انجام میده، تقریبا هر سال یا هر 2 سال یه بار این حراج ورشکستگی رو برگزار میکرد. یه انباری هم در حومه شهر واشنگتن داشت، اون انبارش هم دیدم، انبار خیلی بزرگی فرش داشت و ایشون یه شایعاتی در موردشون بود که زمانی که 22 بهمن 57 زمانی که به سفارت ایران در آمریکا حمله کردن در شهر واشنگتن، توی سفارت یه عالمه آنتیک بوده و این آنتیک ها دزدیده شد از سفارت
نه فقط وسایل توی خود سفارت، مثلا انگار که یه حالت انبارتوری بوده و توش یه سری فرش و آنتیکای دیگه بوده که ازش دزدیده میشه و شایعه بود که ایشون جز اون دزدا بوده. حالا نمیدونم که چقدر صحت داشت این شایعه. و بعداً متوجه شدم که خب فرش‌فروش‌های زیادی با داخل ایران رابطه دارن و فرش تقریبا کالای وزارت اطلاعات، چون یکی دیگه از فرش‌فروشایی هم که میومد پیش داور فرش میذاشت. حالا اینم بهتون بگم که اون موقع من افشین نریمان یه شاگرد فرش‌فروشی بودم، خبرنگار نبودم. برای همین این افراد خیلی گاردشون باز بود، خیلی راحت مثلا همه چیز رو به ما میگفتن. و یکی دیگه از این فرش فروشه که میمد فرشش رو اونجا میذاشت و ما باید تعیین میکردیم که فرشش میارزه یا نمیارزه، یه شخصی بود که خودش میگفتش که یکی از بستگانش از وزارت اطلاعات هست. یعنی این دوتا، پس ما فرش فروش حداقل دوتا از فرش فروش‌های اصلی بودن که بیشتر فرش‌های اونجا رو تامین میکردن، با وزارت اطلاعات رابطه داشتن، با وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی و CIA هم که خب کاری نداشتش نگاه میکرد. حالا چه چیزای دیگه هم میآوردن من واقعا نمیدونم. صحبتایی بود که حتی توی این باندیلای فرش مثلا مواد مخدر تریاک هم میارن. من ندیدم راستش بخواین خودم هیچ وقت، ولی این صحبت ها هم بود. به هر حال این ماجرا ادامه پیدا کرد تا اینکه من از صدای آمریکا از تلویزیون داور بالاخره کارم تموم شد، اومدم بیرون از اونجا. و بعد هم چند سال بعد با همون دوستم در ضمن چند سال بعد اون بود با همین تلویزیون داورم کار میکرد و جلسه گروهی با این فرش فروشی داشت کار میکرد، تا اینکه یکی از دوستان ما یه مثلا فوتبال میرفتیم هفتگی بازی میکردیم. اون بچهای جوانای ایرانی بودیم که میرفتیم یه سالونی میگرفتیم بازی میکردیم. یکی از اون بچه‌ها داشت تو صدای آمریکا کار میکرد، بعد یواش یواش یکی دیگر رو برد اونجا و بعد اونو این دوست ما رو هم بردن تو همون صدای آمریکا استخدامش کردن و این دوستان هم خیلی راضی بود، گفتش که ببین هم حقوقش خوبه هم ساعت کارش خوبه. خب نسبت به اون جایی که ما قبلا کار میکردیم خیلی شرایط بهتری داشت، از نظر اینکه حداقل 8 ساعت کار میکردیم دیگه، لازم نبود هفته 90 ساعت کار کنیم، 8 ساعت کار میکردیم. یه حقوقی هم آخر ماه به اون میدادن بدون هیچ حرف و حدیثی و این خودش یه مزیت بود، ساعت کارم مشخص بود. و خلاصه ایشون هم به من گفتش که تو هم بیا و خودش یه رزومه‌ای بر من درست کرد، چون منم مثلا تجربه کار تو تلویزیون حرفه‌ای نداشتم که. ما مثلا نهایتا داشتیم توی دوربین فرش میفروختیم. به هر حال ایشون برای من این رزومه رو درست کرد و من رو استخدام کردن دیگه. سال در خرداد 2007 یا جون 2007 یا خرداد 1386 من در تلویزیون صدای آمریکا استخدام شدم به صورت قراردادی. افرادی که صدای آمریکا کار میکردن یا قراردادی بودن مثل من یا کارمند رسمی میشدن که مزایای دولتی داشت و رسما کارمند دولت میشدن. کارمنده قراردادی رو مثل شهروند درجه 2 بودن، یعنی مثلا حق و حقوق خاصی نداشتن، بیمه نداشتن، مالیاتشون و خودشون میدادن و یه سری شرایطی که من تمام اون 6 سالی که اونجا کار کردم رسمی نشدم، همینجوری کارمند قراردادی باقی موندم. و خیلی دیگه هم همین جریان داشتن که اینا غیر قانونی بود این کارها. بعدا ما متوجه شدیم تمام این کارها غیر قانونی بود و داشت انجام میشد تو صدای آمریکا. توی صدای آمریکا خب من به عنوان نیروی فنی استخدام شدم، به عنوان تدوینگر یا ویدیو ادیتور و این کارم خیلی دوست داشتم، خیلی به این کار علاقه پیدا کردم و خیلی خوب شدم توی این کار. و چون این کار رو خیلی دوست داشتم، کار کردن هم دوست داشتم. یعنی برعکس بسیاری از به اصطلاح تدوینگران دیگه‌ای که اونجا بودن که فقط می‌خواستن در کوتاه‌ترین مدت ممکن کارشون رو انجام بدن، حقوقشون رو بگیرن برن، من خود کار رو دوست داشتم، به خاطر اینکه به چشم اینو مبارزم داشتم بهش نگاه می‌کردم، دیدم که خب این
بهترین کار اثرگذاری روی افکار عمومی مردم ایران تو همون سن و چقدر هم خوب، مثلا به بهترین شکل دیگه، مثل تلویزیون داور هم نیست، امکانات خوب هست، دوربین خوب هست، وسایل خوب هست، این همه خبرنگار، این همه آدم. خب پس خیلی کار مفیدیه این. و بعدن خب متوجه شدم که این یه جور دیگه با یه اهرم دیگه ای داره کنترل میشه. به هر حال اون موقع اینجوری من میدیدم این کارو و برای همینم خیلی خیلی توی این کار فرو رفته بودم من. یعنی حتی برمیگشتم خونه باز داشتم با این لپتاپی که بهم داده بودن برمیرفتم تا بیشتر یاد بگیرم این سافت. تمام فوتوفنای این به اصطلاح سافر فاینال کات پرو بود، موقع باش کار میکردیم، اینو یاد گرفته بودم، خیلی خوب یاد گرفته بودم. برای همینم اونجا کارامو خوب انجام میدادم و کسایی که با من کار میکردن خیلی راضی بودن از کار من. و منم در ضمن خب به اخبار ایران همیشه میخوندن، حداقل تیتر خبرها رو میخوندم. یکی از راههایی بود که با ایران رابطه برقرار میکردم، برای اینکه خیلی دلتنگی میکردم نسبت به ایران. یکی از جورایی که میدونستم این دلتنگیمو برطرف کنم این بود که برم اخبار ایران رو بخونم. از روی سایت‌های خود جمهوری اسلامی هم میخوندم و از وضع اجتماع و سیاست ایران یه جورایی سر در میآوردم تا یه حدودی به صورت تیتروار. ولی وقتی که تو صدای آمریکا شروع به کار کردم دیدم که مثلا تدوینگرها یا ادیتورهای دیگه اصلا نیستن تو این باغا، یعنی اصلا اهمیتی نداره براشون و برای همینم دانش خیلی خیلی کم و محدودی داشتن نسبت به اوضاع سیاسی ایران، شخصیت‌های سیاسی، چیزی که ما باید باش کار می‌کنیم. وقتی مثلا یه گزارشی میومد خب بعد میدونستی که مثلا احمد خاتمی چه شکلیه که بتونی عکسشو بذاری اونجا. خب اینا اکثرا نمیدونستن، برای همین باید اون نویسنده یا تهیه کننده میومد بغلشون میشست، ولی من احتیاجی نداشتم اینا، چون خودم میدونستم و در ضمن یه آرشیوی درست کردم اونجا که آرشیو نداشت. خیلی جالبه که این تلویزیون به این عریض و طویلی آرشیو دیجیتال نداشت. یا آرشیو بزرگ، خب کل ساختمان صدای آمریکا حدود 60-70 تا سرویس مختلف داره، زبانهای مختلف داره که بخش فارسی بزرگترینش بود اون موقع و هنوزم بگم هست. اون موقع حدود 200 کارمند داشت بخش فارسی فقط. ولی آرشیو دیجیتال نداشت و من اونجا یه آرشیو دیجیتالی درست کردم. یعنی بچه‌ها تدوینگرای دیگه هر کدوم برای کار خودشون یه آرشیو کوچولی داشتن برای اینکه راحت‌تر بتونن کارشون انجام بدن. من همه این آرشیوهای بچه‌ها رو پیدا کردم که کیا آرشیو دارن، مثلا سامان داشت یا بچه‌های دیگه هم داشتن که اینا کار مثلا با نویسنده ها یا تهیه کننده های مهمتر اونجا کار میکردن، کسایی که خبرهای به اصطلاح تاپ استوری کار میکردن یا خبرهای مهم کار میکردن ادیتورهای خاص خودشونو داشتن. و من میتونم بهتون بگم که یکی از معدود آدمایی بودم که با همه نویسنده داشتم کار میکردم. حالا بعدن که جلوتر رفتیم با حتی برنامه‌های مختلف کار میکردم. من اول برای برنامه خبرها و نظرها، یعنی منو اساین کردم برای برنامه خبرها و نظرها که مهمترین برنامه، ببینید در این تلویزیون‌ها مهمترین برنامه خبریشونه و بیشترین کارمند و برنامه خبری داره، بیشترین نویسنده، بیشترین نیروی فنی، همه بیشترین نیرو مال برنامه خبری. بعد میشه برنامه‌های گفتگو و اینا، اونا دیگه خیلی سبکتر میشه نسبت به کارش، سبکتر میشه نسبت به برنامه خبر. به هر حال اون موقع که من رفتم اونجا برنامه خبرها و نظرها از 1 ساعت شد 2 ساعت، اصلا برای همین نیرو زیاده استخدام کردن و چند تا برنامه دیگه هم اضافه شده بود. من برای برنامه خبرها و نظرها گذاشتن، خیلی فشار روی اون برنامه بیشتر بود از برنامه دیگه، خیلی بعد به موقع میرسونی، همیشه بدو بود توی این برنامه و منم خلاصه داشتم اونجا اون کار انجام میدم. این آرشیو دیجیتال من درست کردم و اینم باعث شده بود که آدمای بیشتری هر روز میومدن سراغ من که برای اینکه از من به قول خودشون فوتیج بگیرن، این ویدیوها رو بگیرن، از آرشیو من استفاده کنن که بعدها قبل از اینکه من از صدای آمریکا برم من کل این آرشیو که خیلی هم بزرگ شده و رشد کرده بود گذاشتم روی یکی از سرورهای صدای آمریکا برای اینکه همه بهش دسترسی داشته باشن
و بعدا متوجه شدم که این آرشیو پاک کردن رو سرور صدای آمریکا. آرشیوی که من براشون گذاشتم پاک کردن، آرشیوی که من چندین سال براش زحمت کشیده بودم. البته خودم این نسخه‌شو آوردم و بیرون بر خودم، ولی اونی که اونجا گذاشتم خب یه بخشم نیاوردم، مثلا آرشیو کشورهای، من فقط مال ایران آوردم بیرون، ولی اون کشورهای دیگه رو اونجا بود و پاک شد، رفت، تموم شد، پاکش کردم. واقعا نمیدونم چرا اون آرشیو ارزشمند رو پاک کردن از اونجا. تنها دلیلی که برای خودم معنی پیدا میکنه برای اینکه نمیخواستن برنامه کیفیت داشته باشه، مهم نبود براشون. به هر حال این کارم من اونجا انجام دادم و این آرشیو رو درست کردم. در مدتی که در صدای آمریکا بودم 2 مسافرتم به عراق و 1 مسافرت به سوریه داشتم که خاطرات این مسافرت ها خیلی هم جذابه هم طولانیه. من دیگه نمیارم توی این برنامه اونا رو، بعداً امیدوارم یه روزی فرصتی بشه من بشنم این خاطرات رو واسهتون بگم. خیلی هیجان انگیز و جالبه و خیلی هم نکته داره توش. ولی در مورد فساد حاکم بر صدای آمریکا بهتون بگم که بعد از یه مدت من متوجه شدم که اینجا سانسورچی داره و سانسورچی ها به نفع جمهوری اسلامی سانسور میکنن. یعنی که مطالب رو جوری سانسور میکنن که چهره جمهوری اسلامی کمتر خدشه بشه وارد بشه، یا اینکه مردم کمتر مطلع بشن این سری موضوعات. و خوب یادم میاد که مثلا یه خانمی اونجا بود که ایشون، حالا اسمش رو میذاریم پریچهره، این خانم پریچهره میومد و میگفتش که اصلا ما اینجا فعال حقوق بشر نمیخوایم، شما خبرنگارین. به این بچه‌هایی که کارهای خبری میکردن، کارهای مثلا احمد باطبی یکیشون بود که مثلا زنگ میزدن با یه زندانی سیاسی، با خانوادهش صحبت میکردن و این میشد یه گزارش مثلا اون روزشون و منم ادیت میکردم. بعد از یه مدت این خانم پریچهره اومد بهشون گفت اصلا شما فعال حقوق بشر، ما فعال حقوق بشر نمیخوایم اینجا، و به همین عنوان تقریبا اینا رو بیرونشون کردن دونه دونه. کوروش ساعتی، اردشیر زارازاده، کیانی سنجری، اینا اینجوری تقریبا اخراج شدن. البته کسان دیگه هم بودن که روی این مسائل کار میکردن و بعدن که من دیدم خانم مهسا علی نژاد به عنوان فعال حقوق بشر میاد و برنامه داره اونجا، خب سوال شد مثلا که چجوری دفعه الان عوض شد قضیه، چی شد؟ مگه خانم علی نژاد چه فرقی داشت با اونای دیگه؟ به هر حال بگذاریم. این سانسورشی بزرگ، حالا اسمش رو نمیخوام اینجا ببرم، اسم داره البته، ولی حالا فرض کنیم نقنلی بیک، نقد علی بیک، نه نقنلی بیک، خب اسمش رو میذاریم نقنلی بیک. آقای نقنلی بیک میومد، خلاصه من این گزارش ها رو بعد یه بار دیگه قبل از نمایش تو تلویزیون به ایشون نشون میدادیم و ایشون میومد قیچیاشو میزد، میگفت اینجا این تیکاشو در بیارین، اینا مهم نیست و ارزشی نداره و از این حرفا. و من خب خیلی ایشون رو همیشه باش 1 به 2 میکردم که آب چرا مثلا این باید در بیاریم، چرا مهم نیست. و چون نیروی فنی هم بودم، اونم میدید که من کار مثلا مهم نیست اصلا حرف من، و رد میشد میرفت. و تا رسیدیم به مسئله اتفاقات سال 88 یا 2009 میلادی زایشی، که هم داستان انتخابات سال 88 بود و اون ماجراها و خلاصه فیلمایی میومد بیرون. و این فیلم ها رو همون 1-2 روز اول جمهوری اسلامی اومد رسما تمام خبرنگارای خارجی رو اخراج کرد از ایران. و فیلم ها در نتیجه شد همین فیلم هایی که با موبایل میگرفتن. من فکر کنم این کار اصلا ایرانی ها ابداع کردن اولین بار تو دنیا، که با موبایلشون فیلم میگرفتن و فیلم ها رو میذاشتن توی فیسبوک و یا بعدترش یوتیوب، و این شده بود منبع حتی خبرگزاری مثل رویترز و اسوسییتد پرس. و چون ما هم با اونا قرارداد داشتیم و از اون فیدهای اونا استفاده میکردیم، فیدهایی که برای ایران میومد، حالا جالبه که هم رویترز هم اسوسییتد پرس اول اون فیدها می نوشتن که
این ویدیو برای تلویزیون صدای آمریکا و BBC فارسی ممنوعه، نمیتونن استفاده کنن، ریستریکتده. حالا اینم جالب بود که اسوسییتد پرس، نهاد آمریکایی، چرا باید صدای آمریکا رو ممنوع کنه از استفاده از این فیلمایی که با موبایل گرفته شده؟ اصلا خودتون هم نگرفتین، اصلا چرا باید ممنوعیت بشه برای این تلویزیون؟ مگه ما مثلا امتیاز اینجا رو نداریم؟ چرا باید ممنوع بشه؟ خب خودتون فکر کنین که چرا باید ممنوع بشه. هم رویترز هم اسوسییتد پرس. و من دیدم که خب این فیلم‌ها رو دارن میاد تو یوتیوب، خودمون میریم از یوتیوب برمی‌داریم. بعد این آقای نقل علیبک ظاهر میشد و میگفت نه نمیشه، ما چون نمیدونیم که این فیلم واقعی، ممکنه فیلم الکی باشه، دروغکی باشه، مثلا مال یک کشور دیگه باشه، که واقعا ادعای خامی بود. و برای اینکه خودشو بکشه کنار از این موضوع، اومد 2 تا آدم دیگر رو پیدا کرد اونجا و اونها شدن مسئول این که بیان ویدیوهایی که از، چون برای خود ما هم در از ویدیو میفرستن، یه جایی درست شد که از ایران مستقیم به جای اینکه بفرستن یوتیوب، بزنن تو یوتیوب، بفرستن به ما. و اینا این ویدیوها رو برمی داشتن نگاه میکردن و میگفتن که مال ایران هست یا نیست. حالا یکی از مهمترین ویدیوهای قتل ندا آقا سلطان اول برای صدای آمریکا فرستاده شد و اتفاقا آقای جمشید چالنگی هم این ویدیو رو استفاده کرد توی برنامه‌اش. ولی جالب، زمانی که ایشون روی ایر بود اومدن تو استودیو و اون تیپ رو در آوردن، گفتن نه این نباید پخش بشه، چون این ویدیو مال، این واقعی نیست، این دروغکیه، این ویدیو ساختگیه. دقیقاً چیزایی که جمهوری اسلامی میگفت. خب یعنی تشخیص اون دو نفر این بود که این ویدیو ساختگی. حالا اون 2 نفر اصلا یکیشون آمریکایی بود، اصلا ایران نمیتونست رو نقشه نشون بده که کجاست. اون یه نفر دیگه هم ایرانی بود و هستن البته هنوز، و ایشون هم شاید مثلا 30 سال 40 سال بود از ایران اومده بود بیرون. به هر حال اینا شده بودن مسئول تشخیص اینکه ویدیو مال ایران، مال مثلا واقعی یا واقعی نیست. و اینجوری شد که اصلا اختلافات آقای جمشید چالنگی از همون موقع شروع شد با تلویزیون صدای آمریکا. سر این قضیه خیلی دعوای بزرگی شد و نذاشتن در نهایت این ویدیو پخش بشه. و بعد از یه مدت هم که دیگه مثلا CNN و این طرف اون طرف این ویدیو رو نشون دادن، دیگه مجبور شدن پخش کنن ویدیو رو و حتی روش یه داکیومنتری مستندم ساختن که من خودم اون مستند رو ادیت کردم بعدن. ولی میخوام بهتون فقط بگم که چجوری با چه نحوهی سانسور میشد، چه مکانیزم هایی درست میشد. و یه روز این، خب من خیلی با انرژی و با احساس دنبال این بودم که چرا مثلا سانسور میشه این حرفا. یه روز این آقای نقل علیبک منو کشید کنار توی راهروهای صدای آمریکا و بهم گفتش که شروع کرد از مردم ایران بد گفتن، بعد بیارو گفتم مردم ایران که مردم ایران علن و بلن اینجوری دشنامه‌های زشت جنسی به مردم ایران. میدونید دیگه خودتون، مادر فلان و خواهر فلان از این حرفا به مردم ایران، که من خیلی بهم برخورد. اونجا بهش گفتم که دیگه این چیزا رو من نگو و من کار خودم میکنم، تو هم کار خودتو بکن. و این گذشت. این یعنی اینا به هر حال وقتی یه نیروی فنی مخصوصا میدن که کارشو خوب انجام میده، خب سعی میکنن جذبش بکنن. کاری هم نداره، به چند تا امتیاز میدن، میگن آقا تو مثلا مسئول فلان برنامه باش، حقوقت هم انقدر بیشتره، مزایات هم اینجوری، اصلا استخدام رسمی هم میکنیم دیگه، تو همیشه جزء تیم دیگه. وقتی میگن این سانسوره، به جای اینکه سوال کنی ازشون سانسور میکنی، قیچی رو برمی‌داری میزنی به ویدیو راحت. و اینجوریه که این تلویزیون ها اینطوری شدن الان. آدمایی هم که مثل من مثلا سر صدا میکردن و از شهرشون خلاص میشن خیلی راحت، بالاخره یه پاپوشی برنامه‌ای درست میکنن، اخراجش میکنن. جمشید چالنگی هم همینجوری براش پاپوش درست کردن و اخراجش کردن، برای اینکه سوال میکرد، برای اینکه نمیذاشت، اجازه نمیداد، میخواست بیسته در برابر این کارا، این کار خلافی که انجام میشد. و خلاصه من اونجا چون نیروی فنی بودم و خیلی هم به احتیاج داشتم، چون داشتم جای 2-3 نفر اونجا کار میکردم، بالاخره یه جوری با هم کنار اومده بودن. یعنی کنار اومده بودن که همینجوری کارمند قراردادی من نگه داشته بودن، ولی هیچ مسئولیتی هیچ وقت من نمیدادن و فقط ازم کار میکشیدن. من البته دوست داشتم این کارا رو، کار میکردم، انجام میدم کارو، تا اینکه رسیدیم به برنامه پارازیت. خب من چون با برنامه‌های مختلف کار میکردم، یکی از برنامه‌ها پارازیت بود که مثلا هر از گاهی، مثلا بعضی وقتا اگه سامان میرفت مسافرت،
من مثلا به جاشو پر میکردم و ادیت میکردم برنامه رو. خیلی کم پیش اومد، مثلا شاید 3-4 دفعه کلا اینجوری شد، ولی خب کامبیز راضی بود از کار من، کامبیز حسینی از کار من راضی بود و در صدد این بود که یه جوری منو به تیمشون اضافه کنه. یه تیم 3 نفری بود اول، بعد شد 4 نفر، بعد منم اضافه شدم، شد 5 نفر، بعد 2 نفر دیگه آرش سوپانی و یکی دیگه بچه‌ها اضافه شد، شدیم 7 نفر فکر کنم. قبل از اینکه این برنامه اصلا بپاشه تیم 7 نفره بودیم. به هر حال در همین حیث و بیس، در همین احوالی که من داشتم میرفتم، خب منم یه ذره با این مدیریت مشکل خورده بودم، حتی بخش فنی هم خیلی درگیر شده بودیم با هم و این که من یه دفعه از توی این دست اینا میمدم بیرون و میرفتم برای خودم توی برنامه دیگه‌ای، برای منم انگیزه داشت و برای همین وقتی که کامبیز اومد مطرح کرد این مسئله رو، منم پذیرفتم. البته اضافه حقوقم توش بود، حقوق منم بیشتر کردن و بعد رفتیم تو برنامه پارازیت و برنامه پارازیت هم خیلی اسم در کرد یه دفعه. بعد از اینکه توی اون شو جان استوارت رفتن و اینا دیگه خیلی معروف شد. اصلا اولین بار بود صدای آمریکا همچین توجهی گرفته بود از رسانه‌های آمریکایی و این شد که به این شو زیاد کاری نداشتن و اجازه میدادن هر کاری میخواد بکنه و من یه چیزی متوجه شدم، دیدم که اون سانسورهایی که تو برنامه‌های خبری و حتی برنامه‌های گفتگویی دیگه هست روی پارازیت نیست و اینم یکی دیگه از انگیزه‌های من بود که خب دیدم پس از اینجا ما میتونیم اون مطلبی که بعد اون صدمه که به جمهوری اسلامی میشه زد از طریق این برنامه میشه زد، به خاطر اینکه اون تیغ سانسور روی اون نقنلی بیک اینجا نمیاد چیزی در بیاره نگاه کنه. برنامه مثلا اولا یه سگمنت 15 دقیقه آخر چیز بود، آخر برنامه شب آهنگ بود، بعداً تبدیل شد به یه اسپات خودشو داشت، نیم ساعت در هفته روزهای جمعه هم پخش میشد که منم اونجا در همین ماجرا دایرکتورهای عوض میشن. دایرکتور میدونید کلا این سیستم های مدیریتی لایه است. یعنی مثلا فرض کنید که من که ادیتور بودم یه سوپروایزر داشتم بهش میگن اگزیکیتیو پرودوسر، کسی که پرودوسر کل شوه، تهیه کننده یه شوه، اون میشه اگزیکیتیو پرودوسر، ای پی بهش میگن اصطلاحاً. و هر شوی برای خودش یه ای پی داشت و داره و بعد یه ای پی بالاتر هست که با ای پی همه ای پی هست، یعنی بهش میگن سینیور اگزیکیتیو پرودوسر، کسی که بالاتر بقیه ای پی هست و همینجور تو نویسنده هم همینطور. ای پی در حقیقت به نویسنده ها هم یه جوری سوپروایزر اونا هم میشه، ولی برای نویسنده ها یه دونه منیجینگ ادیتور گذاشته، یعنی کسی که ادیتوریال برنامه، سردبیر دیگه، هر برنامه یه سردبیر هم داشت و بعدم یه سردبیر کل بود که این اصلا این سردبیر کل رو از زمان نقنلی پیک درست شد و از نقنلی پیک شد سردبیر کل صدای آمریکا در اون زمان، همون دوره 88 و اینا، و خیلی راحت هر شوی دلش میخواست میرفت سانسور میکرد و در میآورد. اون خانم پریچهر هم همراهش بود. این اسمای مستعاری که دارم میگم و اینا دوتایی با هم یه تیم بودن زیر نظر یه آدم دیگه ای که اونم اسم مستعارش بدزاد هست، با زیر نظر بدزاد با هم دیگه داشتن این کار رو انجام میدادن اونجا. من در صدای آمریکا در ضمن با یه شخصی هم آشنا شدم به نام آقای دکتر ویلیام رویس که ایشون فارسی خیلی خوب صحبت میکردن و من خیلی ایشون رو دوستش داشتم و ایشون هم به من علاقه داشتن. یه بود مثلا 70-80 سالش بود فکر کنم موقع، ولی چون فارسی خیلی خوب بلد بود و حافظه عالی داشت، خیلی شخصیت جذابی بود برای من و خیلی دوست داشتم به حرفاش گوش بدم همیشه و ایشون خیلی اطلاعات ارزشمندی در اختیار من گذاشت. من از ایشون پرسیدم که آیا شما مثلا کارمند CIA هستی، که ایشون گفت نه نیستم، یا بودی قبلا، که ایشون هیچ وقت زیر بار نرم قبول نکرد، ولی خب گفتگوهای خیلی خوبی با هم دیگه داشتیم و فارسی رو میگم، یعنی اگه شما میدیدینش و شروع میکرد فارسی حرف زدن شما باورتون نمیشد که ایرانی نباشه و من واقعا احساس ایرانی بودن داشتم باش. و در ضمن خواستم فقط در کنار گوشه ذهنتون داشته باشین که ایشون خیلی اطلاعات کلیدی مهمی راجع به گذشته صدای آمریکا من داد، همین بخش فارسی رو.
و در ضمن اونجا این دایرکتور داشتم ای پی ها که ای پی بالاتر هست، بعد سردبیرم یه سردبیر کل هست، بعد یه نفر دیگه بالا سر ای پی کل و سردبیر کل هست که اون میشه دایرکتور که در حقیقت مدیر اون بخش میشه. حالا بخش فارسی مدیر خودش داره، بخش افغان مدیر خودش داره که اینا دایرکتورن هر کدوم. و این دایرکتور بخش فارسی تقریبا هر سال داشت عوض میشد. تو اون 6 سالی که من اونجا بودم فکر کنم 6 تا دایرکتور عوض شد که این خیلی عجیبه. این مثلا یه کسی در اون سطح مدیریتی مثلا 4-5 سال یه بار عوض میشه، اگرم قرار بشه عوض بشه، نباید اینقدر تون عوض بشه. و یکی از افرادی که اونجا اومد از وزارت خارجه اومد، طبعا یکی از آخرین دایرکتورایی که من اونجا بودم اومد سر کار اونجا از وزارت خارجه اومد و ایشون 2 نفر دیگر آورده بود اونجا که مثلا اونجا رو عوض کنن، متحول کنن از این حرفا، چون همیشه همه میدونستن که اینجا سوء مدیریت هست و کارش درست، همیشه همه ناراضی بودن همیشه، ولی هیچ وقت درست نمیشد. بعد اون 2 نفری که آورده بودن، من فقط میخوام بگم که چی من میشینم اونجا، بچه‌هایی که اونجا کار میکردن بعد تو استودیوشون میرفتن این برام و نگاه میکردن و اینا، مثلا داشتن ابزرو میکنن یا مثلا داشتن دریافت میکردن که اینجا اشکالاتش چیه مثلا. ولی اون بچه‌های اونجا به اینا گفتن لولک و بولک، یعنی اینجوری میدیدنشون، انقدر 2 تا آدم بیورزه میدیدنشون. و بعدن همین مثلا لولک شد دایرکتور، بولک هم شد سوپروایزر برنامه پارازیت که بعدن شد آنتن که تو نیویورک سوپروایزر ما بود. و همین بولک بود که کارت من ازم گرفت. حالا بگذاریم، یعنی میخوام بگم که سطح مدیریت چجوری بود اونجا، چقدر آدم های بی تخصص و بی دانش و بی قابلیت در پست‌های کلیدی قرار میگرفتن و حساب شده بود این کار. و این سوء مدیریت صدای آمریکا فقط برنامه‌های مهم و تاثیرگذار رو از بین می‌برد. مثلا آقای جمشید چالنگی رو اخراج کردن زمانی که اون برنامه یکی از پربیننده ترین برنامه‌های صدای آمریکا بود، یا شاید بگم پربیننده ترین برنامه آمریکا صدای آمریکا بود. پارازیت تازه داشت گل می‌کرد، بعداً پارازیت تبدیل شد به پربیننده ترین برنامه صدای آمریکا و هیچ وقت هم دیگه هیچ برنامه محبوب تر از پارازیت نشد واقعا. حتی تو کانال های دیگه، تو شبکه های دیگه من ندیدمش برنامه از پارازیت محبوب تر بشه. خب اون ابتدایی که من وارد مثلا تیم پارازیت شدم دیدم که محتوای برنامه از نظر من ضعیف بود. مثلا محتوای برنامه در مورد این بود که قرائتی مثلا یه چرت و پرتی گفته و اونو مثلا می‌آوردیم توی برنامه و کامبیز راجعش حرف می‌زد، یا مثلا یه ویدیویی وایرال شده بود توی فیسبوک یا توی بالاترین و اون وارد برنامه میشد. بعضی وقتا اصلا بدون هیچ توضیح فقط مثلا 2-3 دقیقه برنامه با همون ویدیو پر میشد. و یا اینکه مثلا یه آخوندی یه چرت و پرتی، دیدین که این حرفای مزخرف میزنن، یه چرت و پرتی میگه بعد مثلا روی این چرت و پرت این یه چیز خنده‌دار درست میکردن هم میساختن، یه مثلا تئاتر کوتاه 3-4 دقیقه‌ای. این بود برنامه پارازیت، اینجوری بود. من به نظر من این سبک بود، فکر میکردم که خیلی چیزای قوی تر از این میشه گذاشت و نشستم خودم سخنرانی‌های احمدی نژاد و خامنه‌ای اینا رو گوش میکردم و توش مطالب در می‌آوردم، چون سبک کار این برنامه اینجوری بود که مثلا روز چهارشنبه کامبیز حسینی بالاخره این برنامه رو مینوشت و چهارشنبه شب ما میرفتیم ضبط میکردیم برنامه رو، حالا پنجشنبه و جمعه هم ادیت میشد، جمعه هم بعد پخش میشد و خیلی هم ادیت سنگینی داشت، خیلی وقتگیر و زمانگیر بود، اونجوری که مثلا کامبیز و سامان میخواستن ادیت بشه خیلی وقتگیر بود. ولی تا چهارشنبه، یعنی دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه ما تقریبا بیکار بودیم اونجا و منم نمیتونستم بیکار باشم، برای همین نشستم این سخنرانی‌ها رو گوش کردم و مطالب از توش استخراج میکردم و این مطالب رو میبردم میدادم به کامبیز، مثلا یه فایل 5 دقیقه‌ای بهش میدادم که تمام مثلا صوتیای احمدی نژاد بود توی سخنرانی یه ساعتش و کامبیز نمی‌شست اینو گوش بده، میگه این چیه، من اینو گوش نمیدم، این چیزی نداره، حوصله نداشت گوش بده. برای همین این کامبیز در حقیقت باعث شد که من
این کار رو ابداع کردم. یعنی بر اساس عنوان به عنوان این 5 دقیقه رو جدا کردم. مثلا این 5 دقیقه شد 7 تا فایل مثلا 35 ثانیه 40 ثانیه‌ای که هر کدوم یه موضوع خودشو داشت و بعد میشستم کنارش اینا رو با هم گوش میکردیم، بهش میگفتم که این مثلا این اهمیت داره یا نه. بعضیا رو قبول میکرد، بعضیا رو قبول نمیکرد. بعد بر مبنای اونا میشست برنامه رو مینوشت. دیگه بعد از مثلا 2-3 ماه به جایی رسید که دیگه کامبیز منتظر بود ببینه من چی میارم و اگر من چیزی نمیدادم بهش نمیتونست دیگه برنامه بنویسه. حالا حداقل خودش اینجوری میگفت موقع ها. برای همین من چون 2 دفعه من خواستم که از این شو برم و هم کامبیز هم سامان گفتن که نه نرو، تو اگه نری نمیشه و اینا. خلاصه من نگه داشتم. چرا من میخواستم برم؟ به خاطر اینکه رفتار کامبیز رفتار خوبی نبود با بچهای دیگه. داد و بیداد میکردمش، داد میزد سر با من. نه با من خیلی خوب بود واقعا، ولی با بچهای دیگه بد رفتاری میکرد. حالا میدونم اونام شاید اشتباه میکردن چیز میکردن، ولی نوع رفتار کامبیز رو من نمیپسندیدم و با خودم دچار تناقض شدم. میگفتم ما از این طرف داریم خامنه ای رو نقد میکنیم، از این طرف یه خامنه ای دیگر داریم باش کنار میایم. اینجوری میدیدم، برای من اینجوری شده بود و برای همین چند دفعه خواستم، چون دیدم که کامبیزم گوش نمیده، کار خودشو میکنه، خواستم که از این شو بیام بیرون و گفتن که نه بمون حتما. و خلاصه توی این فاصله هم 2 تا مسافرت من با علی جمعی رفتیم به عراق. خیلی مسافرت‌های جالبی بود. اینا رو بعد جداگانه تعریف کنم که چی دیدیم و چی شد و اینا. تا اینکه ما رسیدیم پارازیت، دعواها بالا گرفت در اوج موفقیتش که پارازیت پتانسیل خیلی بالایی داشت. میتونست خیلی خیلی معروفتر و محبوبتر از اون چیزی بود که اون چیزی بشه که تا آخرین لحظه شده بود. میتونست خیلی بهتر بشه، جا داشت که حتی از اینم بهتر بشه، چون تیم خیلی خوبی داشتیم. ولی خب نشد دیگه، نشد، دعوا شد و اینجا مدیریت صدای آمریکا، در حقیقت بگم سوء مدیریت صدای آمریکا خیلی اثر داشت در اینکه این برنامه نشه، به جایی نرسه و به هم بخوره، اصلا پاشیده بشه. در نهایت فکر کنم کامبیزو یه بسته باش کنار اومدن، مثلا گفتن این انقدر پولو بگیر و اخراج و شکایت هم نکن. فکر کنم یه همچین چیزی شد. حالا خودش بعدا میتونه بیاد بگه که چی شد و بقیه تیم موند. به هر حال ما با اون تیم منهای کامبیز یه برنامه دیگه ای ساختیم به اسم آنتن که این برنامه خب محتواشو من داشتم تهیه می‌کردم، کارهای ادیت و گرافیکش هم همون تیم قبلی بود، ولی خب اجرای کامبیزو کم داشت. برای همین این برنامه هیچ وقت مثل اون برنامه قبلی نشد و ضعف اصلیش هم در اجرا بود. و برای همین من از برنامه سوم به بعد که دیدم که خیلی از اون فیدبک‌هایی که می‌گرفتیم بد و ضعیف بود، پیشنهاد کردم که من خودم حاضرم بیام جلوی دوربین مثلا یه بخشی از برنامه و تونستیم با سامان این برنامه رو ببریم جلو. من و سامان با هم رفتیم جلوی دوربین. من اسمم همکارم دکتر بود، اون هم مثلا اخبارگوی تلویزیون جمهوری اسلامی بود و اینا. خلاصه یه چیز جالبی شد. حالا نسبت به بقیه برنامه‌های صدای آمریکا همچنان همین برنامه پربیننده‌تر بود از برنامه‌های دیگه‌ای که اونجا داشت ساخته میشد. و بعد چون از قبل قرار بود تیم پارازیت رو بفرستم به نیویورک، به جاش ما رو فرستادن به نیویورک. ما هم همون تیم پارازیت بودیم، فقط الان اسم برنامه شده بود آنتن. و در ضمن این برنامه چون برنامه مهمی بود، تمام مدیران سطح بالای صدای آمریکا، یعنی به غیر از دایرکتور بخش فارسی، مثلا رئیس کل صدای آمریکا آقای دیوید انسور و معاونش آقای استیو ردیش که هر دو از اخراجی‌های تلویزیون CNN بودن تا اونجایی که من شنیده بودم و یعنی رزومه جالبی نداشتن. به هر حال اینا توسط برادکاستینگ بورد اف گاورنر به واسطه BBG انتخاب شده بودن برای مدیریت صدای آمریکا. حالا اینکه BBG که تشکیل شده از یه سری سناتور و نماینده مجلس آمریکا، چرا این افراد رو باید انتخاب بکنن؟ این هم یکی از همون سوالاتی که میشه رفت دنبالش، پیدا کرد که چرا باید این افراد انتخاب بشن با این مدل مدیریتشون. و این سوء مدیریت در سرویس های دیگه هم بود، منتها بخش فارسی چون مهمترین بخش بود خب مهمتر بود. اومدن این افراد اونجا. خلاص ما دیگه
با هم گفتگو می‌کردیم، از نزدیک دیگه هم دیگه رو میشناختیم. معمولا مثلا رئیس کل صدای آمریکا یه ادیتور بخش مثلا سرویس دیگر رو نمیشناسه، ولی به خاطر اینکه این برنامه مهم شده بود و من تو شوی جان استوارت و اینا رفته بود، اینا برنامه شناخته شده ای بود و برای همین رئیس کل ها هم با این برنامه آشنا بودن از نزدیک. ولی خب مدیریتشون این شد که بهتون گفتم اون برنامه پارازیت اصلا پاشید از بین رفت و به جاش برنامه آنتن اومد و برنامه آنتن هم هر روز براش داستانی درست میکردن. در ضمن اینکه ما برنامه آنتن رو میساختیم، نویسنده برنامه شد آرش صبحانی و من و سامان هم اجرا میکنیم. آرش خودش میخواست بکنم بیا جلوی دوربین، یک دو دفعه تلاش کرد ولی خب اجراش ضعیف بود به نظر من، که در نهایت هم بعد از اخراج من خودش شد اونجا مجری اصلی و جوابم ندادن چنان. یعنی شوهاشون هستی روی یوتیوب خوشبختانه میتونیم بریم ببینیم. به هر حال این داستان ادامه پیدا کرد. من با دیوید انصار و استیو ردیش رو یعنی سلام علیک داشتم دیگه، مثلا میدیدمشون اونجا سلام علیک داشتیم و میشناختیم قشنگ هم دیگه رو و برای همین زمانی که خیلی چوب لای چرخ برنامه ما داشتم میکنم، زمانی که نیویورک بودیم، یه اتفاق دیگه که افتاد این بود که ما یه قسمت از برنامه‌مون یه مهمون داشتیم، یه مهمون ثابت هر هفته یه مهمون بود. بعد یه دفعه بدون اینکه ما بدونیم آقای آرش صبحانی دست خانم علی نژادی گرفت آورد توی این برنامه به عنوان مهمون ثابت که هر هفته ایشون باشن توی برنامه و من خیلی اعتراض کردم به آرش و آرش هم بهش برخورد. به هر حال من خیلی خیلی ناراحت شدم که چرا پس با بقیه هماهنگ نکردی اگه می‌خواستی این کارو بکنی. و من به هر حال و سبک مثلا برنامه سازی و حرف زدن خانم علی نژادم واقعا نمیپسندیدم، به نظرم ضعیف بود برای برنامه ما. به هر حال گذشت و هست الان برنامه‌اش هست دیگه، میتونید ببینید. حالا بعد از اینکه آرش صبحانی هم اخراج شد تقریبا همون تیم منهای 2-3 نفر دیگه که ردشون کردن باقی موند برای خانم علی نژاد که الان برنامه تبلت دادن در میارن با همین سامان و اینا. سامان ادیتور خیلی خوبی بود، نمیدونم الان کاراش چجوریه، ولی اون موقع من واقعا مثل الگو بهش نگاه میکردم، خیلی کارهای ادیتور خیلی تمیز و قشنگی انجام میداد. کامبیزم تو نوشتنش توی نحوه اجراش اینا خوب بود، واقعا قوی بود، ولی اشکالاتی هم بود دیگه کلا. و اینجوری بود که اون برنامه انقدر موفق شده بود. به هر حال اون برنامه به هم خورد، برنامه آنتن اومد و برنامه آنتن بعد موقع پارازیت یه پیج فیسبوکی داشت که پربیننده ترین پیج ایرانی فیسبوک بود. 700,000 تا فن یا دنبال کننده داشت. بقیه پیج ایرانی نهایتاً 200,000 تا فن داشتن، ولی پارازیت 700,000 تا فن داشت و این بود که خیلی مهم بود چی روی پیج پارازیت پست میشه. به هر زمانی که ما آنتن در بردیم، ما برنامه آنتن هر از گاهی میذاشتیم اونجا، ولی بعد یه دفعه اومدن یه پوزیشن درست کردن، یه شغلی درست کردن به اسم مسئول شبکه‌های اجتماعی در صدای آمریکا. قبلا اینجوری نه، قبلا مثلا هر موجودی بر خودش شو خودش رو شبکه اجتماعیش هم میچرخون، ولی بعد من گفتن نه، یه مسئول بعد روی کل شبکه اجتماعی نظارت داشته باشه. حتی اگر شما به اسم خودت هم یه صفحه مثلا فیسبوک درست کردی که فن داری، چون مجری صدای آمریکا هستی، اینم بعد دو مرتبه از اون ادیتوریال رد شه. یعنی برای اونم یه سانسورشی گذاشتن. خانم نگار مرتضوی رو آوردن اونجا گذاشتنش به عنوان مسئول شبکه‌های اجتماعی و اینم آقای استیو ردیش براشون این پوزیشن درست کرد و گذاشت اونجا. خانم نگار مرتضوی هم هیچ پیشینه‌ای در رسانه ها نداشت. اولین شغل رسانه‌ای ایشون همین صدای آمریکا بود و مدام هم بر خودش چیز درست میکرد، مثلا میگفتش که من اینو خوندم چیزی میخواست نشون بده که مثلا ربط داره با کاری که میکنه، ولی واقعا ربطی نداشت. یعنی به خود من چند تا ورژن مختلف داد که فوق لیسانسش رو چی بوده، هر دفعه یه چیزی گفت. یه بار موسیقی بود، یه بار حسابداری بود، یه بار یه چیز دیگه بود.
تا مثلا آخری همین ارتباطات و این چیزا بود. ولی واقعا هیچ تجربه‌ای در رزومه ایشون نبود که همچین کار کرده باشه و یه دفعه همچین پوزیشنی برای تلویزیون صدای آمریکا به ایشون دادن و خلاصه پیج پارازیت رو هم در اختیار ایشون گذاشتن و ایشون هم اولین مطلبی که رو پیج پارازیت پست کرد راجع به ملکه زیبایی لس آنجلس، نه ملکه زیبایی لس آنجلس، مثلا یه ملکه زیبایی مثلا یه چیز آفیشیال اصلی هست، یه چیز غیر رسمی کوچیک‌تر هم هست. این یه چیز واقعا بی‌ارزش در حد مجله‌های خیلی مسخره که هیچ کس نمیخونه در اون حد. مثلا یه خبر اینجوری بود راجع به ملکه زیبایی، یه دختر ایرانی که ملکه زیبایی لس آنجلس، مثلا فکر کنید در سن 30 و چند سالگی اون خانم شد ملکه زیبایی. که به هر حال و ما اعتراض کردیم که چرا مثلا همچین پست غیر مرتبطی رو پیج پارازیت پست شده. زود هم نگار مرتضوی رو از طریق هیومن ریسورسز سامان تحت فشار گذاشتن که دیگه اعتراض نکنه و منم برام خیلی عجیب بود. به همین بولکی که اونجا چیزمون بود اونجا منیجر ما بود، گفتیم آقا این برای چی همچین کاری میکنید؟ خیلی ناراحت شد، عصبانی، داد و بیداد. گفتش که اینو تصمیمات مثلا خود دیوید انسور داره همچین تصمیم میگیره، مثلا این رأس مدیریت داره این تصمیم میگیره. بعد گفتن که سامان دیگه نباید جلوی دوربین باشه و به من گفتن که تو جلوی دوربین باش. گفتیم که خیلی خوب. من رفتم جلوی دوربین و اومدن گفتن که راستی نویسنده برنامه، هد رایتر برنامه آرش صبحانیه، تو یعنی خودت نویسنده نمیتونی باشی. و بعد هم اومدن 2 تا 3 تا برنامه که ساختیم، مثلا سامان اون گلگوشه ها بود، مثلا یه تیکه مینداخت بعضی وقتا. بعد گفتن که اول که مثلا یادتون تو پارازیت سامان همیشه مثلا نشون، الانم تو تبلت سامان نشون میدم بعضی وقتا، ولی اون موقع گفتن که نه سامان نمیشه نشون بدیم. و بعدم گفتن حتی صداش هم میومد، گفتن صداش هم نباید باشه، فقط خودت باید باشی. حالا انگیزشون شاید برای این بود که فکر کنن که من خودم تنها باشم مثلا نمیتونم برنامه رو اجرا کنم یا هر چی. به هر حال منم خودم مثلا خیلی مهم بود که چرا نمیشه آخه، چرا صداش نباید باشه، چی شد یه دفعه سامان الان صداش هم نباید پخشه. یه ایمیلی زدم به دیوید انسار و گفتم که من میخوام بیام ببینمت و بهت بگم که دارین چیکار. اگه واقعا میخواین خب این شو از بین بره، اوکی بیاین این شو رو ببندین، چرا دیگه ما رو سر کار گذاشتین. اگرم نمیخواین از بین بره، خب این تصمیمات رو نگیرین، این تصمیمات غلطی. و دیوید انسار هم قبول کرد که با من دیدار کنه و من قرار شد از نیویورک برم واشنگتن ایشونو ببینم. روز قبلش خانم ستاره درخشش با من تماس گرفت، تلفن موبایل من زنگ زد که خیلی عجیب بود و هیچ وقت دیگه هم زنگ نزد. ایشون زنگ زد به تلفن موبایل من و گفتش که ببین شما نباید بیای اینجا واشنگتن، اگه بیای اخراجت میکنن. که من گفتم باشه اخراجم کنم، چون خودم واقعا خسته شده بودم از این بوروکراسی، از این فساد حاکم که نمیذاش ما کارمون انجام بدیم. خسته شده بودم از دستشون و گفتم باشه اخراجم کنم، من میام. و رفتم، روز دوشنبه بود، رفتم مثلا ساعت 10 صبح ما قرار داشتیم. رفتم به دفتر آقای دیوید انسور که طبقه سوم بود، طبقه اول بودیم. رفتم اونجا و دیدم که استیو ردیش وایساده و گفت نه نمیشه، نذاش که ما دیدار کنیم و اومد بیرون و گفتش که مثلا باید بری با این لولک دیدار کنی که اون موقع دایرکتور بخش فارسی بود که من قبول نکردم دیدار کنم. وقتی اومدم پایین لاگین کردم توی کامپیوترم دیدم که لاگین نمیشه. زنگ زدم به اون بخش کامپیوتر گفتم چرا من نمیتونم لاگین کنم، گفتن تمام اکانتات ساسپند شده و من فهمیدم که خب من اخراج کردم. بس اومدم از صدای آمریکا رفتم بیرون و وقتی که روز بعدش به نیویورک رفتم دفتر، بولک اونجا منتظر من بود و کارت من ازم گرفت و گفت تو اخراجی از این بعد وسایل جمع کن برو. و منم وسایلم جمع کردم و گفتم خب دلیل اخراجتون چی بوده؟ بخاطر اینکه من قرار گذاشتم با اون، دلیلتون چی بوده؟ یه ماه طول کشید نامه‌نگاری کردیم تا آخر سر گفتن که بله ما شما رو اخراج کردیم. اولا کانترکت شما تموم شده، همینجا ما خودمون یه طرفه تموم میکنیم کانترکت تو.
یعنی حسن این کانترکت داشتن برای اونا این بود که هر وقت بخوام بتونن کانترکت رو تموم بکنن، گفتم ما کانترکت رو تموم میکنیم همینجا به خاطر اینکه شما سوء استفاده کردی از اموال دولت. گفتیم خب چی بوده این سوء استفاده از اموال دولت؟ جالبه که اونجا مثلا من خیلی ها رو میشناختم که فرض کنین لپتاپ سر کار رو کاملا استفاده خصوصی میکردن، دست مثلا همسرشون بود، مثلا کامپیوتر تو خونهشون شده بود، یا با دوربین سر کار مثلا میرفتن موزیک ویدیو برای خودشون درست میکردن یا کارهای دیگه ای میکردن و همه اینا رو مدیریت داشت میدید و هیچ وقت کس بهشون اعتراضی نمیکرد که چرا دارین از این وسایل صادره آمریکا برای استفاده شخصی میکنید. هیچ چیزی نبود و من تنها کسی بودم که نمیکردم این کارو. نه تنها این کارو نمیکردم بلکه از وسایل خودم هم میآوردم اونجا استفاده میکردم. مثلا دوربین خودم رو استفاده میکردم، دوربین عکاسی خودم رو می‌داشتم، نمیدونم بعضی وقتا میکروفون چیزی یا حتی همین لایت ها، همین نورافکن‌ها رو خودم داشتم. من خودم یه ست داشتم برای خودم برای اینکه وارد این سلسله مراتب کاری اونجا نشم و خودم وسایلمو داشته باشم، لازم نباشه برم مثلا برگه بذارم که من این وسیله رو بدین یا ندین. خودم یه سری وسایل، نمیگم همه وسایل، ولی یه سری وسایل خودم داشتم و همراه خودم میبردم همیشه. یعنی نه تنها من از وسایل اونجا استفاده شخصی نکردم بلکه از وسایل خودم برای اونجا استفاده کرده بودم و واسم خیلی عجیب بود که چه یعنی چی misuse of government property، یعنی سوء استفاده از اموال دولتی برای چیه. دو مرتبه چند وقت دیگه نامه‌نگاری کردیم، گفتن که بله یه دونه فایل بوده رو کامپیوتر تو، ما از تو خواستیم تو این فایل ما ندادی. حالا قضیه مثلا یه تیکه از برنامه آنتن بود، میخواستن رو پیج پارازیت آپلود کنن که من گفتم تا وقتی که دست نگار مرتضویه من آپلود نمیکنم، خودتون آپلود کنید. و گفتن این بهونه این بود که تو اینو مثلا نکردی، یعنی میسیوز، یعنی سوء استفاده از اموال دولت، در صورتی که اون برنامه پخش شده بود و میتونستن و خودشون اولا که دسترسی داشتن به کامپیوتر من و به هر کامپیوتر هر کسی که یعنی میتونستن اصلا از واشنگتن لاگین کنن تو کامپیوتر من و هر چی میخوان بردارن از روش، یعنی دسترسی بود همیشه بهش. و بعدم برنامه پخش شده، میتونستن خودشون یه چیزی برنامه رو بکنن و هر جا میخواستن پست کنن، اصلا نیازی نبود که من این کارو بکنم. به هر حال بهونه این بود که شما از اموال دولت سوء استفاده کردی و اخراج. منم دیگه نرفتم دنبال شکایت و این حرفا، چون دولت آمریکا میبازی آخر سر بهشون، نمیتونی از پسشون بر نمیای واقعا. و مگه اینکه یه پول گنده خرج کنی وکیلای گردن کلوف بگیم، ما نداشتیم همچین پولی. به هر حال خیلی سخت بود این قضیه اخراج، یعنی جمع جور کردن از نیویورک و دوباره برگشتن واشنگتن به ویرجینیا و اینا خیلی پروسه سختی بود، ولی خب تصمیمی بود که خودم گرفته بودم، پاشم وایسادم. اینو فقط بهتون بگم که من حقوقم صادره آمریکا، آخرین حقوقی که گرفتم حدود سالی بیش از $100,000 میشد. من ماهی نزدیک 9 تا 10,000 دلار حقوقم بود اونجا و میتونست بیشترم بشه اگه یه خورده با این فسادهای که راه می اومدم اوکی بود و حقوق من بیشترم میشد، ولی خب نمیتونستم، یعنی با خودم نمیتونستم کنار بیام که قبول کنم که اینجوری کار کنم و اینجوری کنار بیام با این فساد و خلاصه نشدی، نکردم و خوشحالم هستم که این کار نکردم. و وقتی که برگشتم، خب ببینید مثلا شما در آمریکا که زندگی میکنین یه سبک زندگی دارین برای خودتون و وقتی که مثلا درآمدت ماهی $9,000 $10,000 یه سبک زندگی خاص خودت داری و وقتی صفر میشه مثلا یه دفعه درآمد میشه ماهی $2,000 $3,000 خیلی چیزا عوض میشه. خب من خوشبختانه زیر بار قرض و اینا نبودم، اونجوری مثلا ماشینا لوکس و اینا نخریده بودم با اینکه درآمدشو داشتم که بخرم، یا زندگی لوکسی برای خودم نساخته بودم. برای من راحت بود برام برگشتم به با حقوق کمتر زندگی کردن. و اما خب حالا کار رو چه کار کنیم؟ خب کار که عملا با اینکه من کارمو خیلی خوب اونجا انجام میدادم، ولی توی این فیلد به این راحتی کار پیدا نمیشه و این بود که من میخواستم
هم به خودم ثابت کنم هم به بقیه ثابت کنم که این برنامه‌ای که الان 7-8 نفر اونجا دارن براش کار میکنن رو حتی یک نفری هم میشه ساخت. و از طرفی هم میدونم که اون محتوایی که باید به مردم تحویل داده بشه تحویل داده نمیشه. یعنی اون مطالب، اون اخباری که باید به گوش مردم برسه به گوش مردم نمیرسه. با این همه امکانات، با این همه به هر حال دستگاه به این عریض و طویلی، همین یه اطلاعاتی که باید به مردم داده بشه اطلاعات ساده ای است، خیلی هم عجیب غریب نیست، قضیه فیثاغورس نیست. خیلی راحت میشد این اطلاعات رو جمع جور کرد و داد به مردم و نمیدادن. این شد که من تصمیم گرفتم برنامه اپوزیت رو بسازم و دقیقاً یعنی بعداً فهمیدم که چه اسم خوبی اتفاقی انتخاب کردم برای این برنامه و این اسم چقدر برازنده این برنامه شد، به خاطر اینکه از همه نظرشون اپوزیت یعنی مخالف، از همه نظر مخالف جریان حاکم بود این برنامه و ساخته شدن این برنامه. خیلی هم من گفتن اصلا نشدنیه این کاری که تو میخوای بکنی، که یه نفری تو میخوای برنامه بسازی، نمیشه که. خب من چون هم ادیت بلد بودم، هم کار فنیشو بلد بودم، هم فقط نوشتن رو تو صدای امکان ننوشته بودم و این اپوزیت باعث شد که من شروع کنم به نوشتن. ولی خب با سبک‌های مختلف نوشتن آشنا شده بودم، چون خبرنگارای زیادی با من کار کرده بودن و من تا حدودی یه دستم اومده بود که باید چه جوری بنویسم، رو چه چیزایی باید دست بذارم و اینا. به هر حال اینا رو خودم یاد گرفته بودم، از تحقیقش، تهیه محتوا، نوشتن برنامه و بعد اجرای برنامه و بعد ادیت برنامه، ضبط و ادیت برنامه. همه این کارا رو خودم انجام داده بودم اونجا، فقط نوشتن نکرده بودم که اونم تو خونه انجام دادم و تو کلم ساخته بودم که میشه تو خونم حتی این کار انجام داد و ساختم. 10 تا برنامه اول رو ساختم و من خب یه پسندازی داشتم، بودن از $20,000 پسنداز داشتم که اون مصرف کردم تو 2-3 ماه اول و اون 10 تا برنامه اول اپوزیت رو ساختم و بعد خداحافظی کردم و میخواستم برم خب یه کار دیگه پیدا کنم، چون نمیشد که درآمدی نبود. اولین برنامه رو که ساختم تلویزیون اندیشه، آقای دکتر کوروش عرفانی با من تماس گرفت، رو فیسبوک و اینا من لینک یوتیوب گذاشته بودم، ایشون با من تماس گرفت و گفتش که این برنامه خوبیه، ما میخوایم پخش کنیم این برنامه رو از تلویزیون اندیشه، در ضمن یه پولی هم ما میخوایم به شما بدیم بابت این. و من خب خیلی خوشحال شدم، گفتم خب خوبه یه درآمدی 2 مرتبه درست میشه واسم. و وقتی پرسیدم ازشون که چقدر حاضرین هزینه کنیم براش، ایشون گفتن که ما مثلا اینجا بودجه‌مون کمه و محدود و اینا، ما $1,200 میتونیم بدیم برای 1 ماه، یعنی برای هر برنامه $300. ببینید مثلا این برنامه‌های آنتن یا پارازیت هر برنامهش بکنم دونه‌ای $7,000-8,000 برای صدای آمریکا در میومد، با توجه به حقوق کارمندایی که اونجا کار میکردن، وسایل و اینجور چیزا. حالا به کنار، فقط حقوق کارمندا حداقل هر برنامه‌ای $7,000-8,000 هزینه داشت ساختنش. یعنی مثلا برای 7 نفر حداقل ماهی مثلا $7,000-8,000 به بالا میگرفتن و نیم ساعت برنامه در افتاد. برای من این برنامه رو داشتم درست میکردم به لحاظ محتوایی که بالاتر بود از هم پارازیت هم از آنتن. از نظر تکنیک ساخت، تکنیک مثلا ادیت و کار گرافیکی اینا خب ضعیف بود، امکاناتش من نداشتم، وقتش هم نداشتم، نمیرسیدم مثلا اونقدر وقت بذارم اون کارا رو بخوام بکنم. و این شد که $1,200 هم واقعا مثلا انقدر این کم بود که من گفتم که اصلا نمیخواد این پولم بهم بدین، که ایشون گفتن نه ما این پول واسط میفرستیم که اتفاقا بهتون بگم که تا آخرین روزی که من با این تلویزیون‌های مختلف، بعدن شد تلویزیون پارس، بعد شد تلویزیون چنل وان، بعد شد تلویزیون ایران فردا، هیچ کدوم اینا حتی همون $1,200 هم به من ندادن برای 1 ماه، یعنی برای 4 تا برنامه. این به قول معروف اپریشیشن یا قدردانی رسانه های مثلا اپوزیسیون یا رسانه های فارسی زبان خارج از کشور بود از یه کاری مثل اپوزیت، که خودشون هم مثلا
نزدیکش هم نساختن هیچ وقت، در هیچ کدوم از این رسانه، در تمام این 20 سال فعالیتی که داشتن حتی یه چیزی شبیه به اپوزیت هم نساختن. هست دیگه الان همه کارهای اونام رو یوتیوب و این ورانور هست، تو ویمیو و این ورانور هست کاراشون، میتونین برین خودتون ببینین و قضاوت کنین. و بعد اینجوری شد که من برنامه اپوزیت رو شروع کردم و بعد از 10 برنامه که خداحافظی کردم رفتم، ولی از یه طرفم میدیدم که مردم شاید استقبال شده از این برنامه و منم تازه تو خودم اینو پیدا کردم که من میتونم این کار رو انجام بدم، شاید خوبه این کار، فقط مسئله من مشکل مالیشه. و بعدم میدیدم که خب نیست همچین برنامه‌ای باید باشه واقعا در رسانه‌های فارسی زبان، مردم احتیاج دارن به همچین مطلبی، ولی نبود. و اینم یه جور شد مثل مسئولیت برای من که من این کار رو انجام بدم و این کار رو ادامه دادم دیگه. حالا یه دوستی پیدا شد که یه مقداری 6 ماه اول منو حمایت مالی کرد، ماهی $2500 به من داد، یعنی جمعاً $15,000 ایشون به من پول داد در طی 6 ماه. و بعدم یه لپتاپی هم برام خرید که هنوز همون لپتاپو دارم و دارم باش کار میکنم. $3,000 هم پر اون لپتاپ شد، رو هم شد $18,000. حالا من سعی کردم یه جورایی دیگه براشون جبران بکنم، ولی خب اون زمان اون پولی که ایشون در اختیار من گذاشت خیلی کمک کرد تا اینکه من بتونم 2 مرتبه این برنامه اپوزیت رو از سر بگیرم. یعنی بین برنامه 10 تا 11 فکر کنم یک چیزی بوده 1 ماه 1 ماه و نیم فاصله هست و 2 مرتبه از برنامه 11 به بعد ساخته شد همینطور هر هفته، تا اینکه با آقای اکبر عصری و خانم معمار صادقی من کار میکنم. مؤسسه توانا رو فکر کنم سال 2010 راه اندازی کرده بودم، من هنوز مستقیم آمریکا بودم، هر از گاهی مثل کار دومم بود، کار جانبی، کارهای همین ادیت و فیلم برداری اینا براشون انجام میدادم. و بعد از اینکه اونا متوجه شدن که من مستقیم کار شدم، به من گفتن که بیا اصلا فول تایم بر ما کار کن، کار همین ادیت و فیلم برداری رو انجام بده، که من قبول نکردم چون اپوزیت رو داشتم میساختم. اما آخر هفته ویدیوهای توانوتک یا همون توانا خیلی از ویدیوهای آموزشی داشتن، اینا رو من ادیت میکردم براشون و هزینه‌ش رو میدادم به من. یعنی تقریبا میتونم بهتون بگم که خیلی عادلانه پرداخت میکردم به من، مطابق همون چیزی که من میخواستم بهم پرداخت میکردن. و اینو باید بگم همیشه، واقعا یه جورایی حمایت شد از کار من، یعنی از من حمایت شد این کار آخر هفته. خب من با اون کار آخر هفته تونستم اون $2,500 رو دیگه پر کنم و دیگه از اون دوستان پولی نگرفتم و این شد که تونستم بالاخره بکشونم این اپوزیت. هر جوری بود خیلی مسیر سخت و طاقت فرسایی بود ساختن اپوزیت. 1 سال یا 2 سال دیگه به این منوال گذشت، خیلی با این حال که من از توانا درآمد داشتم ولی سختش میگذشت. درآمد توانا بود و اون پولی که تلویزیون اندیشه ماهی $1,200 که تلویزیون اندیشه میفرستاد. و خیلی من باور کنید مثلا من پنجشنبه صبح بعد بلند میشدم برنامه رو مینوشتم و هر پنجشنبه صبح زیر دوش داشتم با خودم کلنجار میرفتم، خودم فوش میدادم که چرا داری این کارو میکنی، ول کن برو یه کار دیگه پیدا کن، کار زندگیتو بکن مثل همه، اینجا آمریکاست، برو زندگیتو بکن مثل بقیه، هر روز، هر پنجشنبه، هر هفته. ولی بعد از اینکه برنامه رو میساختم و روز یک شنبه منتشر میکردم و استقبال مردم میدیدم، 2 مرتبه شارژ میشدم برای هفته بعد و این همینجوری ادامه پیدا کرد. هر هفته 5 شنبه ها داستان داشتم و یک شنبه ها یه خوشحالی مضاعف از اینکه مردم بازم راضی هستن از کار من و همینجوری ادامه پیدا کرد تا اینکه سال 2016 بود فکر کنم، یکی از همین طرفداران اپوزیت، دوست خیلی خوبه که هنوزم هستن دوست من، ایشون به من گفتش که تو چرا از مردم کمک نمیگیری، مردم به تو کمک میکنن. خودش اومد با یک چکی به من داد و $500 به من دادن ایشون به عنوان قدردانی از کاری که میکنم و گفتن که شما باید بیایی از مردم درخواست کمک بکنی و مردم بهت کمک میکنن. و منم خیلی با خجالت و با شرمندگی اومدم گفتم که البته فکر کردم که خب
این کمک باید یه کمک دائمی باشه. این نمیتونه کمک مثلا الان کمک کنن بعد تموم مسئله من حل نمیشه که الان. من یه چیزی مثل حقوق ماهیانه میخوام و فکر کردم که اگر از اون موقع مثلا برنامه ها حدود هر برنامه 20-30 هزار تا بیننده داشت، فکر کردم که اگر 1000 تا از این بیننده ها حاضر بشن سالی $100 برای من پول بفرستن، من 2 مرتبه حقوق صدای آمریکا گرفتم و زندگی من میچرخه و میتونم این برنامه رو اکسپندش کنم، میتونم کارهای دیگه هم انجام بدم تازه. ولی خب و اینو مطرح کردم، عنوان کردم با بینندگان جمعاً، فکر کنم حدود در بهترین حالت 500 نفر کمک کردم به من و بعداً هم هر سالم کمتر شد. مثلا ترامپ اومد سر کار، من ترامپ طرفداری کردم، نه ترامپ طرفداری کنم، از کارهای ترامپ طرفداری کردم، یه عده بهشون برخورد کمکاشون رو قطع کردم. نمیدونم یه سری گفتن آقا تو نمیدونم سلطنت طلبی، کمکشون رو قطع کردن. یه سری گفتن تو مجاهدی، کمکشون رو قطع کردن. و همینجوری کمتر و کمتر شد دیگه. مثلا شاید الان 200 نفر کلاً به صورت روتین کمک میکنن به برنامه آپوزیت که خیلی ازشون سپاسگزارم. واقعا اونها اجازه دادن که من این کار رو ادامه بدم و همینجوری این قضیه ادامه پیدا کرد. مدیریت تلویزیون اندیشه عوض شد، آقایان کوروش عرفانی و دکتر بیژن افتخاری رفتن، آقای پرویز کاردان اومدن، ایشون هم برنامه رو نگه داشتن و همون پول سابق و همون 1200 دلار رو فرستادن، هر ماه سر وقت میفرستادن، تا اینکه ما رسیدیم به اینکه آقای کاردان هم کنار گذاشته شد از در ضمن اینکه آقای کاردان اونجا بودن، اومدن یه روز گفتن که شاهزاده رضا پهلوی باید یک رسانه داشته باشن و آقای دورمانی حالا چی شد، من گفتن که 4-5 ساعت از وقت تلویزیون اندیشه رو کلا در اختیار شاهزاده و اون افرادی که مسئول این کار کردن قرار میدن و اسم اون قسمت رو اسمش گذاشتن افق ایران و قرار شد که شد مثلا تلویزیون افق ایران. در حقیقت یه بخش از همون تلویزیون 3-4-5 ساعت از تلویزیون وقت تلویزیون اندیشه فکر کنم هر روز یا 4-5 روز در هفته در اختیار افق ایران بود و اتفاقا برنامه اپوزیت هم توی همون قسمت افق ایران مثل این که دارن یه منتی سر من میذارن، گفتن که راستی برنامه رو ما داریم اونجا میذاریم. گفتم خب آیا به من پرداختی میکنین اضافه تر؟ گفتن نه، بودجه نداریم و نمیشه. و جالبه که هم موقع حدود $1 میلیون هم رو تو این رسانه، تو این برنامه‌های تلویزیونی خودشون گفتن نزدیک $1 میلیون هم پول جمع کردن یا بیشتر. یا مثلا آقای دورمانی یه پولی جداگانه گذاشت براشون، یه همچین چیزی. خلاص صحبت $1 میلیون خورده $1000 اونجا پول گذاشتن و از اون $1 میلیون خورده $1000 1 سنت هم به من ندادن. نه تنها به من پولی ندادن، بلکه حتی از من مشاوره هم نگرفتن برای اینکه ما چه برنامه بسازیم، چه جوری برنامه بسازیم، هیچی. اصلا سراغ من نمیاد. برنامه من میذاشتم به خاطر اینکه پشت سر برنامه من هر برنامه میذاشتم مردم که نشستن این برنامه رو نگاه میکنن، خب مثلا 10 دقیقه برنامه بعدی رو میبینن. این یه تکنیکی در رسانه‌ها، یه برنامه پربیننده رو پشت سرش یه برنامه که میخوان تازه معرفی کنن به مردم میذارن، یا قبلش یا بعدش، معمولا بعدش میذارن. و همین تکنیک رو هم آقای شهرام همایون به کار برد، هم آقای علیرضا نوری‌زاده به کار برد. اون برنامه در خانه پدری رو دقیقاً میذاشت بعد از اپوزیت و خلاصه تلویزیون اون افق ایران. حالا من مثلا سوالی که مثلا اون $1 میلیون واقعا خرج چی شد، چه برنامه‌ای ساخته شد؟ الان هست، میتونیم بریم توی ویمیو و توی یوتیوب، شاید بعضی از اون برنامه باشه، خودتون قضاوت کنین ببینید چی ساخته شد با اون $1 میلیون و هیچ کس هم جوابگو نیست. به هر حال بعداً همین آقای رضا پیرزاده و خانم نازیلا گلستان که مسئول افق ایران بودن، آقای کاردان هم کنار گذاشتن و کل تلویزیون اندیشه افتاد دست آقای رضا پیرزاده. البته افق ایران رو جمع کردن، بسته شد اون قسمت بعد از 1 سال و نیم 2 سال فکر کنم دیگه اونو بستن و آقای رضا پیرزاده وقتی شد مدیر تلویزیون اندیشه، اولین کاری که کرد این بود که گفت ما دیگه این $1200 به تلویزیون به برنامه اپوزیت نمیدیم و نمیخوایم این برنامه رو. این شد که من رفتم سراغ
آقای شجری رو هم از طرف یکی از دوستان من رفته بودم دیده بودمشون قبلا در لس آنجلس و ایشون خیلی برخورد ضعیف و بدی داشت، خیلی بی‌نزاکت هستن به نظر من. و اونجا من با پدرم رفتم پیش ایشون، خیلی برخورد بدی داشتن با ما، خیلی بی اهمیت و خیلی بی نزاکت. و بعد هم خودشون اون موقع به من گفتن که آره ببین برنامه رو از اندیشگی بیاری اینجا، مثلا همون پول بهت میدیم. و وقتی که من رفتم پیش ایشون گفتم که خب حالا الان من با اندیشه دیگه نیستم، شما حاضرین، خودتون گفته بودین که همون $1200 رو من بدین. گفتن که نه ما نداریم الان پول و اگه خواستی حالا برنامه رو بذار اینجا یه جوری ما جور میکنیم مثلا. بعد از مثلا 1-2 ماه که پخش شد برنامه اونجا، من گفتن که آره اگر شما بیای تبلیغ GLVز رو بکنی و گلدلاین رو تبلیغ بکنی، خود این گلدلاین یا GLVز اینا خودشون به شما پول پرداخت میکنن. گفتم آقا من با شما صحبت کردم، نه من هیچ وقت نمیرم تبلیغ کنم تلویزیون گلدلاین یا GLVز رو. من برنامه رو میدم به شما میخواین این برنامه رو یا نه. که آخر سر بعد از مثلا 3 ماه یا 4 ماه فکر کنم یه دونه $1200 به من دادن و دیگه هم ندادن پولی. و بعدم دیگه منم براشون برنامه رو نفرستادم. گذشت تا اینکه تلویزیون آقای نیورویزاده ولی همزمان داشتن پخش میکردن برنامه رو. اولا قرار بود هم موقع که از اندیشه پخش میشد ایشون هم پخش میکردن و قرار شد که به بعد من خودم فهمیدم که ایشون دارن پخش میکنن. بهشون گفتم آقا این برنامه رو داریم اینجا پخش میکنیم. گفت چرا ما مثلا ماهی $300 بهت میدیم، ماهی 300. بعد چون اندیشه داره پخش میکنه دیگه، چون اندیشه پخش میکنه ما مثلا ماهی $300 بدیم. بعدن اومدن گفتن که بعد که اندیشه دیگه پخش نمیکنه، گفتیم آقا مثلا اختصاصی مال خودتون هم هست. گفتن که ما بیشتر ماهی $1000 نمیتونیم بدیم. دیگه ماهی $1000 هم مثلا یه ماه میدادن یه ماه نمیدادن و خلاصه. البته بگم که آخر سر دادن مثلا، ولی وقتایی بود که مثلا من 4-5 ماه جلو از ایشون طلبکار بودم و بعد زنگ میزدم بهشون که آقا این پول برام رو لطفاً بفرستین بدین. گفتن من مثلا فرستادم برای فلان کسایی، اون برای تو باید میزده نزده. اینجوری بود خلاص داستان. تا اینکه بالاخره البته تصفیه حساب کردن کامل همه پول تا آخر دادن، ولی همون $1000 در ماه که بعدنا که من بعد از فوت پدرم برنامه رو نساختم و یه مدتی هم 2 مرتبه رفتم عراق برنامه رو نساختم و ایشون گفتن که دیگه اصلا نمیخوایم برنامه رو و دیگه گفتن که ما پخش نمیکنیم، پولی هم بهت نمیدیم. واسه اینم داستان ما با تلویزیون ایران فردا و آقای علیرضا نوری‌زاده بود. در ضمن این وسط آقای شهرام همایون هم موقعی که داشت تلویزیون آقای نوری‌زاده پخش می‌کردیم برنامه رو به من گفتن که آره ما می‌خوایم برنامه شما رو پخش کنیم، میدیم مثلا ما $1000 هم بهت میدیم، به شرط اینکه هفته یه بارم بیای تو برنامه خود من شرکت کنی، تو برنامه خود آقای شهرام همایون شرکت بکنی. و منم فکر کردم که خب من دنبال اتحاد پلتفرم دیگه میگردم به غیر از اپوزیت. خب من خیلی مطالب دیگه ای دارم بهش برخورد میکنم و همش تو اپوزیت جا نمیشه هر هفته. میتونم برم یه جایی بشینم اونا رو راجع به اون چیزا صحبت بکنم. ولی بعد از اینکه آقای شهرام همایون شروع کردیم برنامه رو متوجه شدم اصلا ایشون یه مسیر دیگه ای داره میره. اون موقع یه دستک و دنبکی ایشون رو انداخته بود به اسم دولت در تبعید و این یه جوری انگار می‌خواست مثلا منم قاطی این دولت در تبعید بکنه، یه جوری یه اعتباری بگیره برای این دولت در تبعید، چون داشت پول براش جمع کرد. به گفته خودش حدود $90,000 پول جمع کرد برای این دولت در تبعید. و منم سوال کردم از ایشون، چند تا برنامه سوال کردم، قرار شد ایشون برنامه‌ای بیارن بدن که این دولت در تبعید داره چی کار میکنه و ایشون برنامه‌ای نداشتن، دست خالی اومدن هر هفته و منم پیگیر بودم روی این. و در نهایت ما یه نصف نیمه مشاجره تلویزیونی با آقای شهرام همایون داشتیم که تیتر هم زد روش که حمله افشین نریمان به شهرام همایون، که من هیچ حمله‌ای بهشون نکردم. من فقط از ایشون پرسشگری کردم راجع به اون داستان دولت در تبعید که بعدم جمعش کردن اصلا دولت در تبعید. بعد این خواستم فقط اینو بگم که آقای شهرام همایون میدونم این برنامه رو داری میبینی الان، شما اخلاقاً به من یه مصاحبه بدهکاری، به خاطر اینکه خودت گفتی که یه بارم شما من مصاحبه کن.
هر زمان که خواستی من اینجا حاضرم در این برنامه به روی شما باز از شما دعوت میکنم همینجا جلوی همه مردم بیا اینجا با هم صحبت کنیم. ببین اگه من از کنار یه تلویزیون رد شدم و این همه مسائل مثلا مسائل مالی مثلا همون چیزایی که راجع به تلویزیون رنگارنگ گفتم و دیدم، شما مطمئنا یه کوله باری از این تجربه ها و از این خاطرات داری، میتونی برای ما روشن کنی شبکه مالی جمهوری اسلامی در لس آنجلس رو، چون در تلویزیون شما هم فرش فروشی شده. امیدوارم که دعوت منو بپذیرین و یه دفعه بیاین به اپوزیت تک و در یک مصاحبه شرکت کنیم با من. چندین نکته ابهام انگیز راجع به شهرام همایون وجود داره و یکی اینه که ایشون سال دهه 90 میلادی، دهه 90 زایشی به آمریکا آمدن، یعنی تمام دهه 60 خودمون، دهه 60 کوچی یا اسلامی رو در ایران بودن، همون سالهای وحشتناک یه دهه 80 زایشی میشه. تمام اون اتفاقات وحشتناکی که در سالهای 60 تا 70 در ایران افتاد رو ایشون در ایران بودن. ایشون در کنار شما، در کنار آقای شهرام همایون، شما در کنار صادق قدس‌زاده بودین در تلویزیون ملی ایران که بعداً شده بود صدا و سیمای جمهوری اسلامی و اونجا خدمت میکردین. چی شد که صادق قدس‌زاده متهم شد به خیانت و بعداً هم اعدام شد و شما اتفاقی براتون نیفتاد و بعداً هم سر از لس آنجلس در آوردین؟ نمیدونم تا حالا راجع به این موضوع صحبت کردین یا نه، و اگه صحبت نکردین خواهش میکنم اینو راجع بهش صحبت بکنین. مهمه که ما این چیزا راجع به شما بدونیم. در مورد اتفاقاتی که در این مدتی که من اپوزیت رو درست میکردم افتاد، خب گروه‌های مختلف اپوزیسیون هر از گاهی من دعوت میکردم به برنامه‌هاشون، در برنامه‌هاشون شرکت میکردم و خب خودم همینجوری که از دور داشتم نگاه میکردم به فعالیت‌های گروه‌های مختلف اپوزیسیون، از مجاهدین خلق تا به اصطلاح سلطنت طلبان، مشروطه خواهان، اینا. خب تنها شخصیتی که به نظرم معقول‌تر بود از بقیه شاهزاده رضا پهلوی بود و خب کارهای ایشون داشتم دنبال میکردم که چی کار میکنن و میدیدم که مثلا دعوت میشم به تلویزیون BBC و اونجا مجری BBC خیلی با ایشون بد حرف میزنه و سوالاتی میکنه که ایشون هم جواب درخور رو نمیده بهش. این شد که برای من یه انگیزه شد که ایشون رو ببینم، شاهزاده رو ببینم و بهشون بگم که من میتونم کمکتون کنم در این زمینه. و بالاخره از طریق یه دوست مشترکی ما قرار دیداری گذاشتیم، رفتیم منزل ایشون، نه توی منزلشون، کنار منزلشون یه دفتر کاری داشتن و هنوزم دارن یا نه، و اونجا ما دیدار کردیم با همدیگر رو و اونجا من بهشون گفتم که من چون بخشی از کارمه تمام اخبار جمهوری اسلامی نگاه میکنم، تمام سخنرانی‌های خامنه‌ای و اینا رو گوش میدم، یا روحانی بود رئیس جمهور و رهبر جمهوری اسلامی، من دارم گوش میکنم صحبتاشونو و بقیه سیاستمداران مطرح مثل رئیس قوه قضاییه و اینا رو من دارم گوش میدم و میدونم که اینا چی میگن تو مملکت، چه خبر، اخبار ایران رو دارم من رصد میکنم. من میتونم به شما کمک کنم، میتونم یه مشاوره به شما بدم قبل از اینکه شما برین توی مصاحبه تلویزیونی با BBC یا هر جای دیگه ای. و کارتم هم پیش ایشون گذاشتم که هیچ وقت تماسی با من نگرفتن و این اولین دیداری بود که من با ایشون داشتم. بعداً من با آقای منصور استانلو آشنا شده بودم، از سال 2013 در ترکیه ایشون رو دیدم و هم تازه از ایران خارج شده بودن. ایشون در خونه جمال حسینی که در حقیقت یکی گرداننده اصلی سایت هرانا بود. اتفاقی حالا من دنبال بهروز جاوی تهرانی میگشتم، یکی از فعالین حقوق بشر واشنگتن یه تبلت به من داده بود که ببرم برای آقای بهروز جاوی تهرانی، در شهر نوشهر هم بودن اون موقع. من میخواستم برای یه کار دیگه رفتم ترکیه و فکر کردم که مثلا اینم همونجاستیم، ولی بعد سوار هواپیما میشدم میرفتم شهر نوشهر و رفتم اونجا. روز اول پیدا نکردم بهروز جاوی تهرانی، روز بعدش با من تماس گرفت و همدیگر دیدیم و اون تبلت رو بهش دادم، ولی به من گفتش که بیا خونه ما و من رفتم اونجا، دیدم که آقای استانلو هم اونجا بودن و اتفاقا میدونستم که آقای استانلو از ایران خارج شدن ولی نمیدونستم کجا هستن و خیلی خوشحال شدم ایشونو دیدم اونجا
با هم نشستیم صحبت کردیم، یه تا یه مسابقه هم ازشون گرفتم، بعداً روی همین کانال اپوزیت پخش کردم و اینجوری خلاصه ما باب دوستیمون با آقای اوسانلو باز شد. و بعداً آقای اوسانلو به من گفتن که اینجام که بودن در تماس بودن دائما با من، با هم در تماس بودیم و بعد آقای اوسانلو گفتن که با شاهزاده رضا پهلوی، ایشون هم بهشون گفتن آقا رضا، گفتن که من با آقا رضا صحبت کردم و قراره که من برم ایشون دیدار کنم، شما بیا با من. بعد از اتفاقات دی 96 بود که من رفتم همراه ایشون به هم منزل که البته یه دیدار، 2 تا دیدار دیگه قبلش داشتیم، یه بار توی رستوران نزدیک خونه شاهزاده و یه بارم توی همون دفتری که بهتون دفعه اول دیدمشون، یه بارم توی خود خونهشون هم دیگر دیدیم. و دفعه بعد که همون ملاقات فکر کنم آخرمون بود، توی همون دفتر هم دیگر دیدیم، تو همون دفتر کنار خونهشون. و اونجا آقای اوسانلو یه طرحی را آورد و نشون داد و گفتش که برابر این طرح مثلا تمام اعضای اپوزیسیون و همین مثل دقیقا این چیز شبیه همین نشست جورشان منتها با آدمای دیگه، یعنی تنها شخص مشترکش همین آقای مهتدی بود و بقیه احزاب کردستان و آقای اوسانلو میشناخت، تمام جمعیت کارگری و این ور اونور همه رو گذاشت، آدمایی که مثلا یه پیشینه سیاسی هم داشتن، همشون مثل حامد اسماعیلی و مسیح علی نژاد نبودن، نه، آدمایی بودن که پیشینه سیاسی قوی داشتن و اینها رو گذاشتن اونجا. و شاهزاده هم زیر بار نرفت، گفتش که نه من برای چی بیام، من برای چی باید بیام. گفتم آقا شما ببینید بشین سر این مجلس. و شاهزاده اونجا یه صحبت جالبی کرد، گفتش که اصلا نباید فرد محور باشه، شما باید از این فرد محوری بیایم بیرون و قضیه باید سیستم محور باشه. و من خیلی پسندیدم این صحبت ایشون، سیستم محور رو. و بعداً با آقای اوسانلو گفتم خب حالا اصلا فرض کنید که شاهزاده هم اومد و اونایی دیگه هم اومدن، بعدش قراره چیکار کنیم؟ و یه سری صحبت‌های گنگ کردم برای من و گفتم که حالا چیزی که تو ذهنم میگذشت بهشون تقسیم کردم. بهشون گفتم خیلی خوبه، بیا اینا رو بنویسیم و تبدیلش کنیم به یه طرح مدون. و ما 1 ماه من، آقای اوسانلو و یه دوست دیگه ای نشستیم با هم دیگه اینو پیاده‌اش کردیم و تبدیل شد به یه طرح مثلا 20 صفحه‌ای که مشخص کردیم که مثلا این اپوزیسیون یا این نیروهای مخالف، یعنی این جمعیتی که قراره بره براندازی کنه جمهوری اسلامی رو، چطور باید این کار انجام بده، چجوری باید تقسیم بندی بشه کارها، به چه برنچهایی و تو هر قسمتی باید چه افرادی، چجور تخصصهایی لازمه برای اینکه ما بتونیم این پروژه رو انجام بدیم. 1 ماه فکر کنم 1 ماه طول کشید تا ما اینو تهیه کردیم و آماده کردیم، فرستادیم برای شاهزاده. هیچ وقت پاسخی نگرفتیم از ایشون. و بعد هم یه بار من فکر کنم آوردم توی برنامه، همینجوری این برنامه زنده خودم یه دفعه گفتم، خیلی گذرا توضیح دادم اون طرح رو. یکی از بخشای اون طرح این بود که ما اصلا فرض کنیم جمهوری اسلامی امروز افتاد، یه سری ما بحران داریم و بعد این بحران‌ها بلافاصله بهش رسیدگی بشه، مثلا بحران خشکی دریاچه ارومیه، مثل بحران خشکی دریاچه، بحران‌های محیط زیستی به طور کلی، مثل بحران‌های اجتماعی زیادی که داریم، از فحشا هست، از همین دختران خیابانی یا مثلا اینایی که میفرستن دبی یا این ور اون ور هست، تا اعتیاد وحشتناکی که هست، تا بچه‌های کار هست. این بحران‌ها رو شناسایی کردیم، مثلا حدود 20 تا بحران مختلف رو با ریز شناسایی کردیم که مشخص کردیم که برای هر کدوم باید یه بورد تخصصی بیاد و یک برنامه کار ارائه بده که دقیقاً باید چی کار کرد، نه اینکه حرف باشه، یه برنامه کار. یعنی فکر کنیم الان ما سر کاریم، باید بریم این کار رو انجام بدیم، چی لازم داریم، چه جوری باید این کار رو انجام بدیم. و بعداً این قسمت از طرح رو میتونم بهتون بگم که برداشتم و تبدیلش کردم به ققنوس. پروژه ققنوس قرار بود این کار انجام بده که عملاً نکرد این کارا و انجام نداده. هنوز بعد از 4 سال که میگم ققنوس، ما ندیدیم چیزی همچین طرحی ارائه بشه که قراره دقیقاً چی کار بکنن، گروهای تخصصیشون مشخص بکنن، بگن این گروها، یا اگرم مشخص کردن چه برنامه‌ای دارن. الان بعد از 4 سال گذشته ما تو 1 ماه این برنامه رو درست کردیم
و بعد که دیدم که دیگه پاسخی نیومد روی این، فکر کردم که خب پس شاید اصلا اراده‌ای وجود نداره برای براندازی جمهوری اسلامی. یعنی اینجوری بر من معنی شد و کلا نگرشم نسبت به شاهزاده و تمام گروه‌های مختلف اپوزیسیون عوض شد، چون دیدم که واقعا تهیه برنامه خیلی کار پیچیده‌ای نیست. میشه این برنامه رو تهیه کرد و کار رو راه انداخت، ولی نمیشه. چرا نمیشه؟ سواله. یک مثال دیگه براتون میزنم. ببینید صدای آمریکا یه بخشی از دولت آمریکا، یعنی دولت آمریکا، حالا اون قانونگذاران آمریکا اومدن یک سیستمی رو طراحی کردن تو این دولت برای اینکه برای جنگ روانی با دشمنشون از طریق رسانه بتونن دشمنشون رو ضعیف بکنن و مردم اون کشور رو قوی بکنن و فکر کردن که چون اکثرا دشمن‌های ایالات متحده هم حکومت‌های دیکتاتوری هستن، بنابراین بعد به مردمشون آگاه کرد و مردمشون میتونن این دشمن رو ضعیف بکنن. اون دولتی که دشمن جمهوری اسلامی، دشمن ایالات متحده هست رو تضعیف بکنن. این ساختار طراحی شده، دیده شده در دولت آمریکا و بودجه براش تصویب میشه. هر سال یک بودجه از مالیات مردم آمریکا در اختیار این بخش از دولت که طراحی شده برای این کار گذاشته میشه که این کار رو انجام بده. حالا این بخش کارش رو انجام نمیده تحت عنوان فساد یا سوء مدیریت. خب چرا انجام نمیده؟ کی باید پاسخگو کرد؟ یعنی راهکارهای قانونی وجود داره که میشه دولت آمریکا رو پاسخگو کرد، قانونگذاران آمریکا رو پاسخگو کرد که چرا اینجا کارش درست انجام نمیده. چرا اون اینسپکتور جنرال، اون به اصطلاح اتفاقا سیستم های بازرسی دارن که میرن نگاه میکنن. خب چرا این سیستم های بازرسی این همه فساد و این همه ناکارآمدی رو نمیبینه؟ چرا جلوشو نمیگیره؟ چرا فیکس نمیشه؟ این راهکار قانونی داره، اینو یعنی میشه قانوناً رفت دنبالش. مثلا مجاهدین خلق که دائما توی این کنگره و سنا دارن رژه میرن، یک بار تا الان نرفتن سراغ این موضوع، دنبال راه قانونی بگردن که چرا صدای آمریکا اینجوری داره کار میکنه. چون رهبرانشون، رؤساشون، مدیرانشون هم چیزی ازشون نخواستن. و همینطور طیفای دیگه، اونای دیگه‌ای که میرن توی کنگره رفت، الان مثلا نوفتی رو درست کردن که میره همین کارا رو انجام میده. هیچ کاری هم به صدای آمریکا و فساد صدای آمریکا نداره که قانونا میشه رفت دنبالش. نمیکنن. جوابم نمیدن که چرا نمیکنن این کارو. برای من اینه که خب تو برنامه بعد که قراره کارنامه اپوزیسیون رو بررسی کنیم به این چیزا میرسیم که چرا اینا کارهای مؤثری که میشه انجام داده نمیکنه. اینا رو من دارم میگم برای مردم ایران و برای تاریخ که ثبت شه توی تاریخ که ما یه همچین اپوزیسیونی داشتیم و مردم ایران هم بدونن که با کیا طرفن. این طرف ها منتظر نجات از طرف چه کسانی هستن. به هر حال حالا فقط من اینجا لازمه که به شما یک گزارش کاری از خود اپوزیت به شما بدم که تو این 10 سالی که من این برنامه رو، این کانال یوتیوب رو هدایت کردم و به اصطلاح خودم تنهایی داشتم کارش انجام میدادم، چه دستاوردی داشتم، چرا اصلا این برنامه ساخته شد و چه هزینه‌ای شد بابتش. میخوام فقط شما با نحوه گزارش کار دادن هم آشنا بشین. خب هزینه بهتون گفتم سال اول چجوری بود. بعد از اینکه من از مردم تونستم کمک جمع بکنم، در بیشترین حالت حدود $50,000 در سال جمع شد و سالهای بعدم $40,000 کمتر جمع شد. درآمد یوتیوب منم کلا در تمام این 10 سال $140,000 بوده، کمتر از $140,000 بوده. یعنی حدود 14 ماه حقوق من در صدای آمریکا در تمام این 10 سال گذشته. اینم درآمد یوتیوب بودی که اضافه میشه. حالا با این هزینه، با این پول و وقت، حدود مثلا هفته
50 60 ساعت 70 ساعت من وقت گذاشتم برای این برنامه ها. 407 تا برنامه اپوزیت ساخته شد که برنامه اپوزیت برای این بود که به مردم ایران نشون بدم که چه حکومت ناکارآمدی از بالا تا پایین، از خود شخص خامنه‌ای تا اون پایین تا نماینده های مجلس و کارمندای مختلف اداره های مختلف قوه قضاییه و چقدر ناکارآمد و فاسد هستن، چقدر بیخردن، چقدر ابلهن و چقدر فاسد هستن و مملکت دارن به چه روزی میندازن. این برنامه اپوزیت این بود و واقعا وضع ایران در چه حالیه. و بعد در کنار اون تو این 3-4 سال گذشته یه سری برنامه‌های اجتماعی داشتیم. خوشبختانه با دکتر نوذری آشنا شدم توسط یکی از دوستان و فرد فریخته، دانشمند بزرگی که باید تمام بهش افتخار کنیم و به کمک دکتر نوذری یه سری مسائلی که یه سری اشکالاتی هم میدیدم تو نظام فکری مردم داره حاکم میشه به وسیله رسانه ها رو سعی کردیم برطرف کنیم و اون این مسئله همین ژن و ذات و اینی که داستان نژاد و از این حرفا بود که بابا فارس و عرب و لور و کرد و نمیدونم بلوچ و اینا همه ما یکی هستیم، فرقی نداریم با هم، زور نزنین انقدر، هممون یکی هستیم. بحث فرهنگه و برای اینکه این فرهنگ رو درست بشناسیم از پدر هومر و دکتر میرشاهی استفاده کردم که واقعا معتبرترین آدم‌ها در این زمینه هستن. تحقیقات بسیار زیادی کردن، به زیبایی هر چه تمام‌تر اومدن توضیح دادن که فرهنگ ما چیه، فرهنگی ما رو با فرهنگ ایران آشنا کردن، با پیشینه فرهنگی خودمون آشنا کردن و با دکتر نوذری هم گفتم از نظر علمی یکی از چیزای روش‌های علمی، متدهای علمی رو دکتر نوذری به ما یاد داد. این پرسشگری متد علمیه، یعنی علم الان داره بر اساس پرسشگری پیشرفت میکنه، بر اساس خودباوری پیشرفت میکنه و این رو باز کردن برای ما، به ما یاد دادن دکتر نوذری. و بعد شهرام سبزواری گرامی راه گفتگو با نیروهای ارتش رو باز کرد. ما تونستیم از طریق دانش شهرام سبزواری از وضعیت نیروهای نظامی آگاه بشیم و باهاشون حرف بزنیم، بگیم که آقا شما قربانی هستی، کجا داری میری، چی کار میکنی. دوست خوبم فریبرز کرمی‌زند عزیز هم اومد به ما روش‌های مبارزاتی رو یاد داد که وقتی میریم تو خیابون چی کار کنیم، کجا اصلا باید جمع شیم و چه جوری باید با نیروهای سرکوب طرف شیم، مقابله کنیم. تو همین جنبش اخیر تو شهرهای کوچیک خیلی جا انجام شد. تمام فرمانداری هایی که این تسخیر شد تازه بود، قبلا هم تو مثلا دی 96 هم مردم اومدن بیرون ولی کسی سراغ فرمانداری نرفته بود. به هر حال اینا رو با جناب سربان کرمی‌زند ما اینا رو مطرح کردیم. به نوعی خود ایشون البته کانال یوتیوب دارن، کانال اینستاگرام دارن، خیلی هم پربیننده است خوشبختانه و مردم یاد گرفتن که خب حالا رفتیم تو خیابون چی کار کنیم. این هم یک سلسله برنامه ما با جناب سربان کرمی‌زند ساختیم و برنامه‌های تاریخی با شهرام سنجابی گرامی راجبه که ریشه های تاریخی عادت‌های زشت و دشمنی‌ها و دوستی‌هایی که در ایران هست رو نشون بدیم که از کجا از دوره صفویه به این ور رو اومدیم با هم بررسی کردیم. ایشون خیلی هم دانش خوبی داره، هم خیلی هم خوش صحبت هست و قشنگ بر ما توضیح داد که چی به چی شده. یک مجموعه برنامه به اسم تاریخ آذربایجان. در ضمن خودم هم در برنامه‌های لایوی که داشتم راجع به تاریخ آمریکا و ریشه این دشمنی‌هایی که هست، ریشه این که چرا باید CIA به یه سری آخوند عقب مونده مثل خمینی کمک بکنه برای اینکه ایران رو از بین ببرن، چرا، کی پشت اینه، این تصمیماتی کی داره میگیره، این ریشه تاریخی داره. من سعی کردم نشون بدم که در خود آمریکا چی گذشته، مردم آمریکا خودشون چطور قربانی همین تصمیم گیری ها شدن تا همین امروز فدرال رزرو چیه، کی درست شد. اینا رو سعی کردم توی سری برنامه‌های زنده نشون بدم و اینی که انقلاب ایران توسط CIA هدایت و رهبری شد که همش میگفتن تئوری توطئه است، الان دیگه تقریبا قبول کردن همشون و دارن میگن اشتباه بوده، در صورتی که اشتباه نبوده.
اینی که احمد علی مسعود انصاری با CIA در ارتباطه و با وزارت اطلاعات در ارتباطه اشتباه نیست. در ضمن احمد علی مسعود انصاری که با استادم صحبت کردم استاد الهیات جامعه شناسی، فکر کنم استاد الهیات بود در دانشگاه ملی در زمان شاه، در زمان پهلوی، و در اون زمان نقنلی بیک یکی از شاگردان ایشون بوده و بعدا من یه بار جناب آقای احمد علی مسعود انصاری تو صدای آمریکا دیدم و نقنلی بیک هم تو کمر جلوش خم میشد و حالا اینکه چه جور روابطی بینشون برقراره نمیدونم، خودشون میتونن بیان صحبت کنن بگن. و عرضم به خدمتون که در طول این حدود 10 سال 11 سال گذشته، یعنی من از ماه جون 2013 میشه خرداد فکر کنم 94، ماه جون 2013 حالا به همین زایشیشو میگم، ماه جون 2013 تا امروز که فوریه 2024 هست فعالیت کرده این کانال یوتیوب اپوزیت و در طول این مدت 845 تا برنامه تهیه شده و اونجا گذاشته شده به همین ترتیبی که بهتون گفتم و این نتیجه فعالیت انفرادی من بوده، شخصی، نه در قالب هیچ گروه و اپوزیسیون و اینا، اینجور چیزام نبوده. خودم تنهایی اومدم این کار رو انجام دادم چون باور دارم که ایران آزاد میشه، باید ایران آزاد بکنیم و در این زمینه تلاش کردم، در این راه بازم تلاش میکنم تا وقتی که زنده هستم. ولی سوال اینجاست که خب پس این اپوزیسیون، یعنی مثلا مجاهدین خلق که چند هزار تا نیرو داره، خب الان بعد مثلا 100 برابر من بعد کار کرده باشن، یعنی حداقل، یعنی اگه من 800 تا ویدیو درست کردم اون بعد 80,000 تا ویدیو درست کرده باشن در زمینه‌های مختلف. ویدیوهای فرهنگیشون کو؟ ویدیوهای تاریخیشون کجاست؟ کو کارشون کجاست؟ یا شاهزاده این همه آدم، بالاخره یه سری آدم کمربسته، هم ایشون خودشون با خردترن، هم ایشون دانش بیشتری دارن، امکانات مالی بهتری هم از من دارن. خب نتیجه کارشون چی شده؟ 40 سال هم هست مثلا دارن فعالیت میکنن، حالا بگو اصلا 20 ساله دارن فعالیت میکنن. خب نتیجهش چی شده؟ کجاست؟ ما کجا بریم ببینیم کاری که انجام شده رو چطور اندازه بگیریم؟ اینا رو تو برنامه بعدش میپردازم، ولی خواستم بهتون بگم که من برای چی دارم این سوالا رو میپرسم، چون خودم این کار رو کردم و دیدم که چقدر هزینه، چقدر کار، چه محصولی میتونه داشته باشه. من یه شهروند ساده‌ام، فکر میکنم که خب جمهوری اسلامی هم میگه که من مثلا تو کی هستی من به جواب بدم، جواب نمیده، پاسخگو نیست. اپوزیسیون یا مخالف جمهوری اسلامی باید مخالف جمهوری اسلامی از هر نظر باشه، به حرف که نیستش که رفتارش هم باید مخالف جمهوری اسلامی باشه و ما منتظر این هستم که این مخالفت رو در عمل ببینم. سپاسگزارم از وقتتون و تا دیداری بعد. بدرود.